سلام و عرض ادب دارم خدمت همه دوستان عزیزان بزرگواران. جلسه 37 دو کشته تا ظهور هستش. حوادث ماه محرم قسمت اول در خدمت اساتید هستیم. سلام و عرض ادب مجدد دارم خدمت دوستان عزیز. عذرخواهی میکنم اگر بد صحبت میکنم. وضعیت درست نیست، نمیشه صحبت کرد، یه مقدار اذیت میشم و کلمات ناواژه است. حتما آقای زالی به من بگن که وقت دوستان رو نگیرم. تسلیت میگم شهادت امام حسین و این ایام محرمی که داخلش هستیم. حتما دوستان برن تو هیئت‌ها، وقتی که میرن حتما اینو که میدونم، اما برن ببینن که چقدر تغییر کرده جمعیت نسبت به سالهای گذشته و اینا. حالا در شب‌های بعدی باش کار داریم با این اتفاقاتی که داره میفته. صحبتی که میخوام خدمتتون انجام بدم، از اونجایی که نمیشه زیاد بسترم صحبت کنم، واقعا نمیدونم چقدرم بشه، یه بخشی رو صحبت میکنم، ان شاءالله اساتید میان و بعد اون مباحث ادامهش رو بعد از صحبت اساتید میگم. تو ادیت حالا میچسبونیمش به هم. خدمت دوستان عرض کنم که اگر بخوایم کامل مطلب رو به دوستان برسونم، باید برگردیم به چند سال گذشته. از سال 2014 به اینور آمریکا دیگه مطمئن شد که تو مهار ایران و منطقه ما دچار مشکله، نمیتونه این مهار کنه مثل قبل و این تغییر نظم دنیا ممکنه رخ بده، از غرب به شرق ممکنه رخ بده و شروع کرد یه سری عملیات هایی رو انجام دادن، طرح‌ها، نقشه‌هایی رو ریخت که جلوی این کارو بگیره. اوکراین ایجاد کرد، برای ما مسائل مختلف انجام داد و دیگه تو این چند سال بارها در موردش صحبت کردیم. اون خط ادامه پیدا کرد تا 7 اکتبر. 7 اکتبر برنامه مرحله اول اینها رو به هم زد و اینها دیدن که اگر دیر به جنبن، موجودیت اسرائیل که از بین میره، هیچی دیگه آمریکا تو منطقه ما حضور که پیدا نمیکنه، هیچی. منابع مورد نیاز محور شهر کاملا آماده میشه، مسیر تجاریش باز هست، مسیر نظامیش باز میشه و آمریکا مطمئن شد که دیگه نمیتونه اون روند تغییر نظم دنیا رو جلوش بگیره. مطمئن شد، برنامه ریزیش تغییر کرد به سمتی که وقتی میخواد اون جنگ‌های جهانی، از ببینید اینو از دیدگاه اونها میگم، جنگ‌های جهانی میخواد رخ بده، یک تغییرات ژئوپلیتیکی در جنگ‌های منطقه‌ای تو مرحله قبل‌ترش انجام بدن، اینها رقباشون رو ضعیف کنن و وقتی رقبا ضعیف شدن، اینها بتونن در اون جنگ‌های جهانی پیروز باشن. چون حساب کرده و جمعیت با شرقه، ثروت با شرقه. این که میگن ثروت در زمان جنگ، نه این ساختار اقتصاد دلاری آمریکا رو بذارید کنار. منابع در شرقه و اینها نیرو انسانی در شرق کم میارن. بس رفت سراغ ست قدرتی که چین و ایران و روسیه، هر کدومش برنامه هاش تغییر کرد. دیدید که در مقابل روسیه کاملا کشید بیرون، آمریکا خودش کشید کنار، یعنی حتی ناتو رو فرستاد جلو که آماده درگیری مستقیم با روسیه بشه. در منطقه ما هم اون اتفاقاتی که 1 سال و نیم 2 سال گذشته رخ داد شکل گرفت. اسرائیل با تمام وجود وارد شد. آمریکا، یعنی اسرائیل که وجود نداره، همه غرب، اون آمریکا هژمون غرب پشتش بودن، وارد عمل شدن، نقشهشون طرحشون انجام دادن که بیان یک نیروی نیابتی، دشمن نیابتی علیه ایران ایجاد کنن. خب تا اون حدی که توانستن دورشون رو زدن تا این عملیات اخیری که انجام شد این طرح ادامه پیدا کرد. این حالا جزئیاتش میگم، قبلا صحبت کردیم. تو این عملیاتی که اتفاق افتاد چی شد؟ اینها اومدن گفتن همون مدلی که ما تو حزب الله ایجاد کردیم میام روی ایران هم ایجاد میکنیم. چند دلیل به این نتیجه رسیدن که این جواب میده. اول که مقیاسش فرق میکرد، میگفتن ایران مثل حزب الله بسته نیست. حزب الله بسته بود، این اومد به دادش رسید، یاران محور مقاومت به دادش رسیدن، اومدن حزب الله رو احیا کردن. اسرائیل مجبور شد آتش‌بس رو قبول کنه در مقابل حزب الله لبنان. اگر یادتون باشه این تحلیل‌ها رو همه صحبت کردیم دیگه، که بعد یمن وارد شد. اون دوره 2 ماهه بود که خدمتتون عرض کردم و بعدم این اتفاقات ایران افتاد. اینها گفتن همین طرح رو در ایران هم اجرا میکنیم و حلقه اول فرماندهان رو میزنیم. بعد از شهادت حلقه اول فرماندهان رؤوس میریم سراغ رهبر ایران، خدای نکرده ایشون رو ترور میکنیم. حالا این وسط دیگه کسی نیست، یعنی ایران دوم نیست که بیاد نجات بده ایران اولو. تو ذهنیتشون این بود. خب
و همزمان یک تدارک خیلی گسترده هم چیره بودن دیگه. همتون دیدید دیگه. ببینید این کاری نیست که اسرائیل بخواد انجام بده یا آمریکا تنهایی بخواد انجام بده، اصلا در حد قواره خود آمریکا هم نبود این کار. جدی دارم میگم، یک اجماع جهانی بود. ببینید از همون حمله قبلی که اینها به ایران انجام داده بودن، آمریکا و اسرائیل، و پدافند ایران تو دهنشون زده بود، اینها به این نتیجه رسیده بودن که این پدافند نمیذاره اینها وارد بشن، باید کاری کنن که از داخل این پدافند تا میتونن خنثی کنن. برنامه‌ریزی هم کرده بودن. حتی میشه گفت اون حمله اولی هم که انجام شد تستی بود برای اینکه ببینن چقدر پدافند قدرت داره و اینها چقدر باید ورود کنن، چقدر اون عملیاتشون عقب میفته. که اون چند ماهی که اینا رفتن واسه مذاکرات و هر چقدر رهبر گفت آقا مذاکره نکنید، اینها رفتن بابت این بود که اون گافه رو بیان پر کنن و بتونن مثلا اون دو تا بخش، یکی پدافند یکی بخش موشکی رو تضعیف کنن. چطوری؟ جلوی کارکردش رو بگیرن. بخش پدافند کاری کردن که بخشی از اون پدافندهای اصلی ما با هک شدن غیر فعال بشن. این پدافندها اینجوری نبود که در فضای باز باشه نابود بشه، اینجوری نه، بخشی غیر فعال شدن، کنار رفتن. اینها مسیرهایی رو باز شد واسهشون که موشک‌هاشون و بعضا جنگنده هاشون در مناطقی ورود کنن، بمباران کنن و برگردن. و در بخش موشکی هم اینها شناسایی کرده بودن با اون جاسوس‌های محیط زیستی، هر کوفت و زهرمانی که تو این سالها دیدید دیگه. متاسفانه کشور ما باز دیگه در پیکر نداشت که اینها مقرهای موشکی ما رو تا تونستن شناسایی کردن، حدودش ها، نه که خود مقر رو شناسایی کرده باشن و منتظر بودن که آقا شما مثلا ایران که میخواد حمله کنه، اون دهی که مثلا باز میشه از منطقه و پایگاه موشکی، لانچرها میان بیرون، با ریسپرنده به اون لانچر حمله میکنه. یه ریسپرنده $100 حمله میکنه به یک لانچر با موشکش و اونو منهدم میکنه. خب خیلی از پایگاه‌های موشکی ما در غرب کشور به این دلیل فعال نشده بودن. ولی خب همونم بازم اینجوری نبود که نشه فعال شد. یعنی خود مقامات به این نتیجه رسیدن که این جنگ طولانیه و اینها الان نباید دست به اون بمباران خیلی گسترده بزنن که همه جا شناخته بشه. قطعا برنامه ریزی اینها ادامه داره. اینجوری نیست که بگیم الان آمریکا مثلا تو این مرحله مجبور شد آتش بس رو قبول کنه. ببینید برای آمریکا و اسرائیل مخصوصا اعلام قبول آتش بس به معنای خرید زمانه. یعنی ما اینجا کم آوردیم، باید بریم ضعف خودمون رو جبران کنیم و بعد دوباره اگر بتونیم سراغتون میاییم. معنیش همینه و این کارو کردن دیگه. الان تو آتش بس هستیم و مرحله ترور رهبر رو میخوان رقم بزنن که به احتمال زیاد نمیتونن. دلایل مختلفی داره، بحثش طولانی. چه اتفاقی اینجا افتاد؟ آمریکا انتظار نداشت ایران بهش پاسخ بده. ببینید اون بمبارانی که کرده بود، میگن حالا این مراکز هسته ایران رو زدیم ما با اون بیود و بمب افکن هاشون، بحث زیادی هم توش هست که اصلا چه اتفاقی واقعا افتاده، چون نه طرف ایرانی داره حرف میزنه درست حسابی، نه طرف آمریکایی اومده اسناد نشون بده خب که این اتفاق افتاده و که حجم، منظور میگم بمباران و خرابی چقدر بوده. نه از نظر طرف سومی اسنادی بیرون اومده. چون شما میدونید وقتی یک بمب یه جایی میخوره یک شهر بالا پایین میشه. اون تو بمب‌های ساینگر شکن و مراکزی میگن ما زدیم که نزدیک حالا غیر از فوردو که اونجاش امن مشکلی نبود، ولی جاهای دیگه که میگم ما نابود کردیم کاملا، که حالا کاری نداریم، کلیت رو دارم میگم. یعنی میخوام بگم بیشترش اون با واقعیتی که اینها دارن میگن تفاوت داره. هرچند که این نباید اتفاق میافتاد. این از ضعف ما بود. این از اون زمانی بود که شهید باقری سال تحویل اومد رفت و ما پیام دوستی میفرستیم به تمام دنیا، از اونجا شروع میشه. ببینید اینا این حرف زدن ها خیلی مهمه. شهید حاجی زاده عزیز مثلا میگه هر کس خونه شیشه داره خب به دیگران سنگ پرتاب نمیکنه. چرا؟ درست هم میگفتن. و ببینید اینها بر اساس معادلاتی میگفتن که تو اون زمانی که حرفش زده بودن حاکم بود. خب ولی وقتی یک دفعه این آمریکا و غرب به این نتیجه رسیدن که در یک گیر افتادن، یه جایی نمیتونن خودشون نجات بدن، مجبورن به تمام وجود وارد خط بشن. یعنی کمتر کسی فکر میکرد آمریکا تو این شرایط وارد جنگ مستقیم بشه، اونم ترامپ.
چون وقتی ترامپ وارد میشد یعنی گرفتار میشه، مثل یمن، اونم که از یمنی که شکست خورد و مجبور شد آتش بس قبول کنه. خب یعنی خیلی فشار روش بوده که یعنی محدودیت خیلی روش بوده که باز مجبور شده بابت اسرائیل حتی به صورت نمادین ما بگیم. حالا من کلی میگم، نمیگیم بمبارانه، که کلی میگم حتی اگر نمادین هم باشه نباید وارد میشد. حالا تا این بخش رو داشته باشیم چه اتفاق افتاد؟ ایران اومد پاسخ داد و اون قفل حمله ایران به پایگاه‌های کشورهای عربی شکسته شد. تو عملیات وعده صادقه 1 و 2 اسرائیل اون قفل شکسته شد. شما یادتونه دیگه تو وعده صادقه ایران پهپاد بلند کرد، چند تا موشک زد. اونور پهپادا رو تو هوا زدن و موشکای تعدادی که اون رو برخورد کرد بود کم بود. خب مسخره می‌کردن تو رسانه‌ها. وعده صادقه 2 شد، اطلاعاتش که بیرون ندادن، بازم خیلی مسخره می‌کردن. اما تو این اتفاقی که تو این جنگ اخیر همه دیدید شما، تل‌آویو ایران شوق زده. 45,000 نفر رفتن درخواست دادن که آقا ما منزلمون تخریب شده و نمیتونیم بمونیم، باید بریم وارد هتل بشیم، جای دیگه بشیم. تو ایران 1000 خانوار یا 1000 نفر بودن. حالا دروغ چرا بگم، حضور ذهن ندارم. یعنی وسعت تخریب هایی که ایران زده، موشک‌های زده خیلی بالا بوده. خب اینها برای این آماده بودن، برایشون مهم هم نبوده، چون جون مردمش مهم نبود واسهشون. برایشون این عجیب بود که این طرحی که ریخته بودن که حمله کنن و این ایران مثلا مقامات اول زده بشه، بعد بیان سراغ خدای نکرده رهبری و چیزا، اونجا شکست خورد. برنامه‌شون به هم ریخت و عجیب مردم متحد بودن. عجیب، این که میگم عجیب چون تو این چند وقت سلبریتی هایی که اینها اصلا تربیت شده بودن علیه ایران اصلا کار کنن، یعنی صبح از خواب بلند میشد گوشیش میگرفت دستش، خاک تو سر من که تو این منطقه هستم، خاک تو سر فلان بیمان که ما اینجوری زندگی میکنیم. یعنی تمام زندگیش تربیتش این بود. یه دفعه برگشت گفت نه آقا من ایران هستم، میخوام با ایرانی‌ها بجنگم. و بعدش اون بحثی تنبیه اینا شروع شد که من از همون علیزاده لندنی هم شروع شد، کلیدش اون آقا زد. یک بحث امت و ملت رو شروع کرد، یه بحث هم همینو، تقابل امت ملت و امت با دولت ملت رو ایشون کلید زد دوباره اخیراً. و این حمله به اسم افشاگری کسایی که حالا ببینید اینها ما همش بهشون میتوپیدیم، میگفتیم آقا تو اون هیکلت مثلا معذرت میخوام اصلا به درد نمیخوره که حرف بزنی، حالا کاری به قبلش نداره، اما تو این بحران جنگ کنار مردم بود، حداقل آسیب نمیرسون به مردم از نظر روحی روانی. الان یک موجی را افتاده که اینها به اسم حالا چیز دارن افشا کنه، اینها رو بیان تنبیه کنن اون سلبریتی ها رو که آقا تو غلط میکنی، خارج از برنامه‌های سفارت حرف میزنی، و سعی میکنن این کاری کنن که این انسجام بشکنه. انسجامی که الان هست، گفتم به هیئت ها رو ببینید، حتما دیدید، بابت این انسجام خیلی مهمه، تمام برنامه‌هاشون به هم زد. حالا چی شد؟ ببینید تمام پایگاه‌های آمریکا اینها دیدن این 6 تا موشک قفل زدن شکسته شده، مثلا اون وعده صادق یکی میمونه. اگر اینها میتونستن اون اتفاق رقم بزنن، خدای نکرده رهبر رو ترور کنن، یا نه اصلا حاکمیت رو وادار به اون کاری کنن که تسلیم بشه، که نمیتونن واقعا. هم یمنو که نتونستن، ایران هم اگر خطری باشه از داخله، که تا وقتی که مقامات اون رهبر و مقامات اصلی حاکمیت باشن مشکلی پیش نمیاد. ما این از خونه پرش دارم خدمتتون عرض میکنم و بماند که شرایط اگه مثلا خیلی بد بشه مثلا گذشته بشه اوایل انقلاب و جنگ، اونجوری که اصلا نیست. وضعیت ما خیلی، 95% کشورهای دنیا خدا شاهد حسرت قدرت نظامی و استقلال امروز ایران میخونه. حالا اینو روزهای آینده، هفته‌های آینده مشاهده میکنید انشالله، اتفاقات دیگری هم میفته خواهید دید. اینو خواستم عرض کنم خدمتتون. آمریکا دید این پایگاه‌های خلیج فارس دیگه اصلا موضوعیت نداره، چون قایق‌های موشک انداز ما اینا رو میتونه بزنه دیگه. اسرائیل نیست که حتما موشک باید از مرز 1000 کیلومتر و از میان ایران 2000 کیلومتر شلیک بشه، موشک‌های سنگین باشه. نه، قایق ما موشکش بردش 90 کیلومتر، 60 کیلومتر، 100 کیلومتر، پایگاه تون رو میان بمباران، موشک باران میکنن، تمام این پایگاه رو شخم میزنن. چیکار کرد؟ یک پایگاه آمریکا ساخته بود در عربستان، ینبه نمیدونم اسمش حضور ذهن، این برای یمن. چرا؟ یمن که به اسرائیل موشک شلیک میکرد، این موشک ها رو رهگیری میکرد. در مقابل یمن اگر یک خطی بکشید به این پایگاه، روبروش مکه است، یعنی قشنگ مکه جلوش خونه خدا، اون کعبه جلوش تو اون خط قرار میگیره
و یک بار این موشک شلیک شد و اینا شلوغ بازی کردن که آقا یمنی ها شدن ابرهه و میخوان ما رو خونه خدا رو نابود کنن، که بعد از اون یمن مجبور میشد از سمت دریا شلیک کنه که بسیاری از اون چیزهایی که اینا میگفتن ما رهگیری کردیم بابت این بود، چون این بی‌شرفا کاری کرده بودن که از رو سرزمین عربستان شلیک نشه، از دریا که شلیک میشد دو طرفش خب ناو بود، سیستم های پدافندی کشورهای مثل خود عربستان بود، اون مصر بود، اینها کمک میکرد اردن بود جلوی این موشک‌ها رو بگیره. با این حال این همه یمنی‌ها دارن میزنن، اینها رفتن و یک خط دفاعی عقب‌تر رفتن. ببینید دوستان، این پایگاه خیلی پایگاه استراتژیکی، تحلیلش رو تو کانال گذاشتم، هم نوشتاریش هم امشب گذاشتم که بتونید ببینید که یک نوک کوه یخ رو فقط باز کردم، یعنی نمیشد به خاطر امنیت اینو باز کنیم. از طرف ایران اگه نگاه کنید جلوش مدینه است، از طرف امارات یمن نگاه کنید جلوش مکه است. خب یعنی یک گاردی گرفته نسبت به اسرائیل و آمریکا داره همه چیزاشو میبره اونجا. بعد از اون اردن هست و بعدش هم خب فلسطین اشغالیه که حالا با اون ضرباتی که ایران زده اینها مجبور شدن به سمت قبرس و یونان و اونورا کشیده بشن. باید بیان به مصر حمله کنن، اسرائیل این مجبوره. یکی از خود تحلیلگرای آمریکایی تحلیل کار کرده، من دیدم چقدر جالبه، چقدر دقیقه. این تحلیل رو من برداشتم تو کانالم گذاشتم. گفته بود که احتمالاً اسرائیل به صحرای سینا حمله میکنه، یعنی دیگه پروژه حمله به ایرانش فعلا تعطیل شده تا اگر فرصتی پیدا کنن که مثلا رهبر ایران رو ترور کنن این کار رو انجام بدن. اونم هر روزی که میگذره این دیگه براشون دیرتر میشه، یعنی امکان پذیر نیست. برای همینم شروع کردن تو شبکه‌های اجتماعی آقا رهبر میترسه بیاد. اون نتانیاهو بیشرف با تمام کابینش 3 سال آفتاب بهشون نخورده، کمبود ویتامین دی دارن، از ترس بالا نمیاد. ما که حالا رهبرمون که حالا چیزه، الان تو این وضعیتی که مقامات ارشد ترور شده میگه چرا رهبری بیرون نمیاد. اون موقعی که بیرون بود تو نماز جمعه شما جرئت نداشتید چپ نگاش کنید. الان هم این غلط رو هیچ وقت نمیتونید پیدا کنید. ان شاءالله که به گور میبرن این آرزوشونو. در کل حالا به هر دلیلی هم باشه ایران ملتی نیست که به فرد وابسته باشه. فعلا اینو در ذهنتون داشته باشید، یک خط عقب‌تر رفتن و برنامه‌شون اینه که جنگ صلیبی که قبلا انجام داده بودن تو بیت المقدس این بار از بیت الحرام شروع کنن، یعنی عربستان بشه مرکز و اینها نیروهاشون رو از اینجا شروع کنن چیدن، یک خط دفاعی در مقابل ایران، یمن محور مقاومت تا فلسطین اشغالی و الی ماشاءالله اونور اروپا بگیر. همزمان ببینید جبهه داره نزدیک میشه، روسیه هم هست. حالا این بحث اون خواهشی که کردم اون حدیث رو بخونن اینا مال بخش دوم این ماجراست که اجازه بدید من کمی استراحت کنم و ببینیم اساتید اومدن که بعد اون بخش دوم ان شاءالله بعد از صحبت‌های اساتید یه حدیثی هست که یه سلسله اتفاقاتی میفته که از حمله به خراب شدن ارمنستان شروع میشه، جنگ ارمنستان شروع میشه و این تحلیل من به شما نشون میدم که احتمال اگر خدا بخواد ان شاءالله همین امسال داره رخ میده و این حوادث از همین ارمنستان داره شروع میشه که چرا داره این اتفاق میفته و مقدماتش رو خیلی وقت هم آغاز کردن و اون آتش آذربایجان به احتمال زیاد همین نکته است. این میگم نه که تطبیق بگم، نسبت به این حوادثی که هست شبیه ترین حالتش هست. میخوام جلوتر بدونید که وقتی میگیم از سفر تا سفر به احتمال زیاد اینها تو محرم هم نمیرسن این کارا کلیدش رو رقم بزنن، تو همون سفر آغاز میشه، اتفاقات شروع میشه و ما هم دیگه مرور میکنیم. حالا بذارید اساتید عزیز مباحث خودشون رو بیان کنن. اگر استاد حسین هم اومدن خدمت این عزیز بزرگوارم سلام عرض میکنم. استاد میرباقی گرامی هم که قبلا خدمتشون سلام کردم. در خدمتتون هستم جناب آقای زالی. بازم عذرخواهی میکنم اگر بعد صحبت کردم. خیلی ممنون، تشکر از شما جناب استاد زایی با این حالتون اما لطف کردید و این مطلب خیلی مهم رو گفت. جناب استاد حسین صدای ما رو دارید؟ سلام و عرض ادب خدمت. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت همه دوستان و اساتید بزرگوار. بله من صدای شما رو دارم، امیدوارم که شما صدای بنده رو داشته باشین. حالا نمیدونم امشب خیلی عجیب هم آنتن من اذیت میکنه که حتی تو همین روبیکا هم به سختی چندین بار تلاش کردم که بتونم متصل بشم، هم تو تلگرام که کلا اصلا و ابدا اصلا اجازه اتصال نمیداد
متصلم که می شدم بالا با 1000 تا طرفان اصلا وارد بحث ولشت نمیتونستم بشم. اما در خدمتتون هستم حالا با مطالب اتفاقات ماه محرم که بنا به پیرو مطالب قبلی که ما هر ماه اتفاقات اون ماه رو عنوان میکردیم، بنده اینجا چند تا مطلب رو حالا در مورد محرم عنوان میکنم. خدمت شما عرض کنم که تو جلسات قبلی هم عرض کردیم که یک دسته‌های روایاتی که ما مربوط به ماه‌ها منحصراً حالا به صورت تفکیکی تو برنامه دو کشته تا ظهور عنوان کردیم. گفتیم که بعضی روایات به صراحت اشاره میکند که یه سری اتفاقات در این ماه میفته، بعضی هاشم تحلیلی بطنی باطنی، یعنی با چیدن اون پازل کنار هم میشه به این نتیجه رسید. این رو باز من مقدمه میگم چون ممکنه یه وایسی پخش بشه مقدمات شنیده نشده باشه، بگن آقا چرا این بقیه اتفاقاتشو نگفت، چرا نمیدونم فلان نشد. خیلی از مثلا مطالب میگن در مورد این ماه. این رو بدونن اون مطالبی که گفته میشه مثلا به صراحت بنده بیشتر عمدتاً اون مطالبی که به صراحت گفته شده رو عنوان میکنم، از مبانی حالا از هم کتب شیعه و هم اهل سنت. عمده اینا اینجوریه که حالا مال امشب که میخوام بگم فکر کنم 6 تا حدیث باشه. خیلی وقت دوستان رو نمیگیرم در مورد محرم، یه خلاصه طوری میگم، یکی هم خود روایات رو میگم که اگه دوستان میخوان برن مراجعه بکنن. کار بنده اینجا حدیث دیگه، کار من تحلیل ژئوپلیتیک و سیاسی و نظامی و نمیدونم این چیزا نیست. برای همین روایت رو میخونم. خب اینا پیوسته اتفاقات ماهای دیگر هم میگه، میخونم که حالا دوستان هم حدیث رو متنش رو دقیق بدونن. اگه دوستان یه موقع سند خواستن بدونن از کجاست که مشکلی بعدها پیش نیاد. اما خلاصه وار که بخوام بگم عمده اتفاقات محرم اینه که در مورد محرم خب داستان فرار حضرت از مدینه به مکه اتفاق میفته در این اثنا که حضرت وارد مکه میشه. و خدمت شما عرض کنم که تا حالا زمانی که بخواد خدمت شما عرض کنم خودشون رو معرفی بکنن و اقدام به بیعت گرفتن و قیام کردن و این کارا انجام بدن که خب اینا جدا جدا اتفاق میفته. قبلش با یارانشون یه تعدادی از یاران هماهنگ میشه، بعد اون ندا داده میشه که حالا به الفاظ مختلفی گفته شده و بعد به قول معروف بیعت شکل میگیره و بعد قیام شکل میگیره. حالا تو بعضی از اینا مثلا میگن روز 9 این اتفاق میفته، بیعت مثلا ندا داده میشه، روز 10 مثلا قیام شکل میگیره و مکه فتح میشه. بعضا میگن همون روز 10 ندا داده میشه، همون روزم فتح میشه مکه. این یه اختلافات جزئی هست، خیلی حالا اثرگذار رو مباحث نیست. اصل داستان اینه که این اتفاق تو محرم و تو اون تاسوعا عاشورا یا 9 10 محرم اتفاق میفته. و خب پس یه اتفاق و مهمترین اتفاق تو این عرصه داستان ظهور همین مبحث محرمه که به اعلان عمومی، یعنی به صورت عموم دیگه همه مردم جهان ندای حضرت رو میشنون و بیعت با امام زمان و قیام و حرکت علنی امام اونجا شکل میگیره. این مهمترین اتفاق تو مباحث ظهور که شما بخواید در نظر بگیرید، یعنی این رأسشه. اتفاقات مهم زیاده، این دیگه اوج اهمیت کاره که دیگه اینجا هست. حالا تو در روایات هست یاران حضرت اون شب همچون ابرهای پراکندم که باشن اینا از جاهای مختلف جمع میشن اونجا با حضرت بیعت میکنن و حالا حضرت خطبه میخونه، داستانه اتفاق میفته. من خیلی تو این زوایاش نمیخوام برم که چه اتفاقاتی میفته. حتی اونجا بعضی از تو این مرحله بیعت گرفتن حضرت چه شروطی قید میکنه که میگه تا سر اینها با من عهد نبندین من هم با شما عهد نمیبندم. که اونجا هم مطالب حالا میتونن دوستان مراجعه کنن، مطالعه بکنن که خیلی حساسه. این نخبه ها و گلچین شده های از اول تاریخ تا الان که 313 نفر نقل مشهور این مسئله هست،
که حالا بعضی از اینا از رجعت کنندگان تاریخ است. اگه اشتباه نکنم من تا 25 نام در آورده بودم که اینها رجعت میکنن و جزء این 313 تا هستن، مثل مالک اشتر و افراد دیگه. البته حالا تو اینا داستان هست که آقا اینا رجعتشون مثلا بعدتر هست، یعنی مثال میزنم 280 تا ممکنه بیان و این 33 تا مابقی مثلا تو 2 ماه بعد رجعت شکل بگیره و برگردن. این رو میخوام بگم که چون با مباحث رجعت و حالا دوستانی که اگه فشرده تو مختصر بصائر و درجات مثلا مباحث رجعت رو مطالعه کرده باشن، ممکنه اختلاف مثلا رجعت که تو فلان ماه حضرت تو این ماه چجوری میشه. این تو این پروسه به قول معروف قیام که حضرت میخواد حرکت بکنه این اتفاق میفته. پس مهمترین اتفاق شد قیام حضرت که خب حضرت تو این تایم از مدینه به مکه فرار کرده و سفیانی هم خب متوجه میشه، لشکریانش به سمت مکه به قول معروف میفرسته و تو این مسیر تو وادی یابس اونها زمین دهن باز میکنه. قبل از قیام حضرت اینها رو به قول معروف در زمین فرو میرن، حالا بمب نمیدونم زلزله است هرچی هست، این دیگه تحلیل‌های مختلف داره و این اتفاق میفته. یه اتفاق دیگه ای که هست که خیلی در روایات بولد میشه، این رو در روایات اینطور اومده که اتفاقات ماه محرم یک جور با یک لفظ عجیبی این رو عنوان میکنن، میگن ول محرم و مل محرم. یعنی این چیزایی که میگه مثلا لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر، میگه تو چه محرمی، محرم چه محرمی، که میگن خب اولش بلاست آخرش به قول معروف گشایش برای یاران و شیعیان و مسلمینه و خب اتفاقات مختلف میفته. در بعضی از روایات غارت حجاج رو همچنان در محرم هم بیان کردن که این خب خیلی طبیعیه. بعضی بگن ممکنه بگن آقا شما هم تو ذوالقعده اینو گفتین، هم تو ذوالحجه اینو گفتین، هم تو محرم اینو گفتین. ببینید دوستان، وقتی به هم ریختگی اتفاقات به اتفاق بیفته که از چند ماه قبل حکومت عربستان به هم ریخته، حکومت‌های سالیانه به حکومت‌های ماهانه و هفتگی و روزانه تبدیل شده، اونجا دیگه یه بلبشویه که حالا نیرو وارد بشه نمیدونم بیاد تو مدینه. این دیگه اونجا به خاطر این به واسطه این اتفاقات و خب اون وهابی‌ها اونجا هستن، اهل سنت‌های با شاخه‌های مختلف هستن، خب شیعیان هستن. این اتفاقاتی که میفته بعضیا برای فرار کردنشون، بعضیا برای اتفاقات دیگه، اینها به قول معروف دچار غارت میشن. حالا همزمان با اون یعنی یک اختلاف و درگیری فکری مختلفی بین خود حجاج هست، یعنی بین خود اینها. برای همین فکر نکنید که حالا این ممکنه اینجا عنوان شده باشه، نه، این اتفاق یعنی از ذوالقعده تا محرم تا زمان قیام مکه یه جورایی ناامنه. این غارت و کشتار و خونریزی و حالا تو منا و فلان حرفا همه اینا اتفاق میفته. بعضی از دوستان که حالا اینم حالا لازم شد اینجا گفتم مکه ناامنه، چون زیاد سوال میکنن آقا شهرهای امن کجاست، آقا نمیدونم فلان کجاست. ببینید دوستان، شهر امنی وقتی تو این درگیری ها نگاه بکنی، درگیری ها جهانیه. اینجور نیست که بشه بگی فلانجا آقا گیلان امنه، نه الان با موشک زدن، آقا نمیدونم فلانجا امنه، نه زدن. نمیشه این رو اینجور بگی. این چیزهایی هم که در روایات اومده در هر برهه‌ای بعضی جاها نقل شده که خیلی هم قابل اعتماد نیست. اکثرش از منابع ضعیف اهل سنته، یعنی منابع ضعیف شیعه هم نه، منابع ضعیف اهل سنت یا روایاتی که مجهول توش زیاد داره، اصلا معلوم نیست از کجا اومده، یا از کتابای ضعیفه که مثلا اینها نقل، مثلا خیلی از مطالب کتاب الزام الناصر نقل علماست به عنوان روایت عنوان شده. ببینید دوستان، اینها رو حالا وقتی میرن اونایی که حرفه‌ای و عالمانه میان برن روایات رو بررسی کنن، خب اونا متوجه میشن، میدونن. ولی طرف اگه ندونه شروع میکنه یه کتابو فکر میکنه حالا این بیانو که داره میخونه فکر میکنه مثلا از معصومه، بابا این مثلا
از یه عالمی شنیده، اون به قول معروف نویسنده کتاب مثلا این رو خلط کرده و مباحث دیگه به نقل از معصوم هم برداشته آورده یا مشابهت توش بوده مثلا برداشته آورده. اینا مطالبیه که حالا باید در نظر گرفته بشه. خب من حالا این چند تا روایت رو میخونم که یه دوره‌ای هم چون مال ماهای دیگه هم میگه عنوان میشه. عمدن بعضی حالا منابعش یا این که اصلا از منابع اهل سنت یا شیعه‌اش هم مثلا عنوان میکنم که دوستان هم اشتراکات رو ببینن، هم به قول معروف اگر بعداً کسی از تو وایسا خواست رجوع بکنه به سند به منبعش بتونه رجوع کنه. ببینید دوستان اینم بگم فرق بین منبع و سند فرق هست. استاد حسین عذر میخوام من وسط صحبت اومدم، همیشه اصلا ورود نمیکنم بحث اساسی، اما میخوام این چون که نکته خیلی مهمی هست به قول شما و تاکیدم کردید شما، میخوام اینو فقط بگم خیلی سریع که خود ایران در احادیث، چون که خیلی دوستان سوال میکنن، امتر از کشورهای جهان کشور دیگه هستش یا نه؟ اینو اگه حدیثی هست اینم بفهمیم ممنون میشه. ببخشید. ببینید یه جایی نه، اتفاقا خیلی از درگیری ها یعنی میاد مرکز تا جایی میرسه که یه اتفاقاتی در ایران میفته که الان موضوع بحث ما نیست، که تو خود تهران میگه یک عده‌ای از سادات و افراد برگزیده‌ای که اینا جایگاهی دارن که هر کدوم میتونن یه رهبر باشن، نه اینکه رهبر ایران باشن و منظور اینه که اینا انقدر مقاماشون بالا و حالا به صورت مخفی هم هستن، اینجوری هم نیست سرشناس باشن بکنید آیت الله فلانی آیت الله بهمانی ها، نه. ما یه مطلبی داریم یاران حضرت، حلقه یاران حضرت که اصلا حالا اینجا موضوع بحث ما نیست، از اوتاد هستن، ابدال هستن، نقبا هستن، نجبا هستن، صلحا هستن. فقط من به نقل برای اینی که بفهمید اینی که ما داریم میگیم و اینی که مثلا جایگاهی که داریم میگیم میخوام به عنوان یک قیاس اگر بخواید متوجه باشین، من از یکی از بزرگانی که برای بنده خیلی معتبره یعنی ثقه است برای بنده، از ایشون مثلا در مورد حالا این حلقه های سوالی کردم و این حرفا، ایشون برای من این مطلب رو گفتن که گفتن آیه بهجت از صلحا بود. ببینید صلحا حلقه 4 و 5 میشه، اوتاد، ابدال، نقبا، نجبا، صلحا. ببینید اون عظمت عرفانی آیت الله بهجت. ببینید چه کس اکثرشون هم اینا، حالا اون بنده خدا میگفت تماما اینا هیچ کدوم از روحانیون نیستن، یعنی تو لولای بالا ابدال که بالاترین پله هست، هرچند که اوتاد از انبیا هستن، ولی در مقام ابدال از اوتاد بالاتره. حالا کاری نداریم اینا بحثای پیچیده داره، ولی یه تایم ایران نخیر انقدر فتنه و درگیری تو ایران زیاده که اتفاقا خیلی جاهای دیگه از ایران همتره، ولی از یه تایمی بعد بله امنیت ایران و وضعیت ایران نسبت به بقیه کشورهای حداقل اگر بخوایم بگیم غرب آسیا و خدمتش غرب و شمال غرب و جنوب غرب و این حرفای آسیا، یعنی این محدوده غرب آسیا و شرق اروپا و خیلی از کشورهای آفریقای امن‌تره. حالا ممکنه مثلا شما بگی استرالیا، خب آقا تو روایات اونجوری روایات که بخوایم بگیم که مثلا چیز باشه خیلی نیامده، شاید حالا اونجا استرالیا هم باشه، ولی بیشتر درگیری‌ها تو ایرانه و خرمشهرهایی که حضرت فرمودن و حضرت آقا فرمودن که در پیش هست فتنه‌های بزرگی هست. تو تاریخ خیلی از علما حرف از فتنه اکبر ایران زدن. حالا بعضی شاید معتقد باشن که آقا اتفاق افتاده رفته، بعضی معتقد باشن که هنوز اتفاق نیفتاده، ولی اینجوری نه، این خبران نیست. حالا ما چند سال پیش میگم جرئت نمی‌کردیم حرف میزدیم که بگیم آقا ایران هم اونجوری نیست، میگفتن آقا گفته که جنگ نمیشود فلان نمیشود. بابا آقا مال اون دوره زمان روحانی برگشت گفت و بعد هم ممکن اصلا روی پیش‌فرض‌های این حرفو زده باشه که اگر گوش کنید ان کنتم معلون، اگر مثلا ان کنتم مؤمنین، اگر مؤمن باشه، اگر نباشی خب اتفاق نمیفته. وقتی شرط نباشه آقا قضیه صحت پیدا نمیکنه. اگر نمره 20 بیاری به دوچرخه میدن، اگر این شرط قضیه که نمره 20 بیاری اتفاق نیفته دوچرخه خبری نیست.
و اون برای محدود به اون تاریخ بود، وگرنه خیر. حالا ما بحث روایت نمیخوایم بگیم که آقا اون روایت طوفانی که میاد تا استحق فلان به ما آیا اینا درسته، از نظر روایی نه معتبر نیست، از نظر به قول معروف وقوعی ممکن اتفاق بیفته. ببینید ابعاد مختلفه. اگه بخواد طرف اخباری باشه خب یه بحث دیگه است، اگه بخواد اصولی باشه نه از نظر سندی اصلا باید ولش کن، اینا رو باید بریزی دور. نه اون خیلی از روایت دیگه و خیلی از مطالب دیگه رو باید بریزی دور. اگر نه بخوایم به قول معروف فلسفی بخوایم بهش نگاه کنیم که اون کلیپ 6 دقیقه‌ای آقا رو که من خیلی اصرار داشتم، میگه آقا باید هم به فقه و علم حدیث و این حرفا اشراف داشته باشه، هم باید اهل فلسفه باشه. چرا فلسفه یعنی چی؟ یعنی استدلال عقلی بر موازین تعریف شده، نه فقط استدلال 2 تا 4 تایی. استدلال عقلی یعنی باید طرف بفهمه یه جاهایی ممکنه من با سفسطه برای شما استدلال عقلی بکنم یا با مغلطه، فرق داره. اصلا یه عده‌ای بودن در تاریخ اینا سفسطه خون بودن، میبردنشون تو بحثا که نمیتونستن پیروز بشن، اینا سفسطه کنن با سفسطه بحثا پیروز بشن. خودش اقسام میداره، خودش یه کتابیه برای خودش. ولی کلهم دارم میگم الان از بحثمون خارج نشیم. الان آقا محسن که دیگه اگه بقول معروف دیگه زمامدار کلن دیگه، ایشون سوال کردن دیگه نتونستم که لازم بود که جواب بدم. نه اینجوری ها نیست، ولی از یه تایمی بعدی چرا ایران حالا به نسبت کشورهای دیگه وضعیت بهتری دارد، اما آیا وضعیت گل و بلبلی؟ خیر، اصلا ابدا اینجوری نیست. این رو بدونید آقا اتفاقاتی میفته، بارها و بارها جناب دکتر میباقری فرمودن، بنده عرض کردم، اساتید دیگه تو جاهای دیگه عرض کردن، آقا میگه اتفاقات انقدر سخت میشه شب هنگام طرف مؤمنه، صبح هنگام کافر، و برعکسش هم نقل شده، شب هنگام کافر، صبح هنگام مؤمنه. یعنی یه اتفاقاتی میفته طرف چشش باز میشه، اونی که تا دیروز میگفت زن زندگی آزادی و نمیدونم ملیگرایی و فلان و اما میبینه نه آقا اگر بحث ایدئولوژی نباشه هیچ کدوم اینا اعتبار نداره، تغییر میکنه، یه اعتقادی پیدا میکنه، حر میشه، یعنی آزاد مردانه و آزاد اندیشانه و بدون تعصبات و وسوسه های نفسانی میاد میپذیره. بعضی هم نه، ظاهرهای مؤمن و ایمان داشته و فلان حرفا به خاطر یه سری فشارهایی که بهش میاد از دست میره. و این اون موقع خب تو درگیری هم همیشه بوده، غارت بوده، چه از زمانه قدیم به اصطلاح میگفتن شاهمرگی میشد و فلان میشد و مردم تو چاه پناه میبردن، تو شهرها و روستاها و این حرفا، زنا رو اونجا مثلا تو چاها میفرستادن، به هم دیگه راه داشت درما، و این اتفاقا میفته. چون ببینید اینو به شما بگم آقا، این ایران با این 80-90 میلیونی که فلحال هستن آقا به معرکه ظهور نمیتونه وارد دولت کریمه شه. این آرد الک میخواد. در روایات بارها اومده میگه انگاری که از این انبار هی ور میداری، اون قسمت آفت زده شه هی ور میداری، میگه آخر یه مشت میمونه. من نمیخوام بگم این مشته آقا حالا شاید اون مربوط به یه کشور دیگه ای باشه، بله این هم هست، من میتونم بگم مال ایرانه، نه، ولی من میخوام بگم آقا عقلانی نگاه کنید، ببینید میتونید این جمعیت دنیا، این 9 میلیارد، این 90 میلیون ایران، میشه این 90 میلیون بیان با اون توصیفات دولت کریمه که اصلا خیلی اصلا افکارشون اصلا یه جاهای سیر میکنن که آدم اصلا میمونه میگه چجوری رفت اون و یه کلاس به شورده باید بذارن بفهمیم ما چجوری اصلا تونستی تو 40 سال به اون جا برسی. نه قاعدتا لازمه، بله اتمام حجت‌ها شکل میگیره، برگردن، تایم دارن، آقا میگه یه تایمی بعد توبه قبول نیست، طرف میبینه بله به صرفش نیست، میاد میگه آقا ما هستیم، میگن نه خیر تموم شد، قبلش باید میفهمیدی میومدی، الان از ترس جونت بیای که بعد دوباره فتنه بکنی تو دولت کریمه. خیر این خبرها نیست، این داستان ها هستش. برای همین خیلی حالا به قول معروف من توصیهم اینه که خیلی دنبال اینی که اینم به شما بگم دوستان، فقط جنگ نیست. ما اصلا در مورد دجال و اتفاقات ماورایی که جناب رضایی بارها، حالا ببخشید من دارم تایم اساتید دیگرم میگیرم، هی شاخه میخوره میبینم نمیشه بگم،
چون معلوم نیست جلسه بعدی باشم یا نباشم. اصلا در مورد ایناش هنوز صحبتی نکردیم، هنوز حرفی نشده. حالا بعضی فکر کردم از این تایمایی که اتفاق افتاده آقا بریم یه جای امنی، بریم نمیدونم تو روستاها، بریم نمیدونم یکی حالا بعضی به شمال ایران، بعضی فلان. آقا حفظ جون مهمه، اینو به شما بگم. بنده به قول معروف مخالف این نیستم، اتفاقا موافقش هم هستم. آقا وایسی مثلا توی یه جای فشرده‌ای که میبینی که بیشتر معرض حملات هست کشته بدیم، کشته سازی اونا رو بهشون ما اینجوری کمک بکنیم، خیر نه. اما اینی که فکر کنیم مثلا با اینی که بری یه جایی توی روستایی یا مثلا خودتو برداری بری اونجا در امان میمونی، اینو بنده به عنوان یک کسی که حداقل به شما بگم از سال 83 تا الان وقتمو گذاشتم رو مباحث و به طرق مختلف کار کردم، اینو به شما بگم این اتفاق نمیفته. از این پله شاید به جهی یک بار جستی ملخک، ولی تو پله های بعدش گیر میکنی. نیاز به اتحادها و جمع شدنهای دور همی دارد. یک نفره و یک خانوادگی نمیتونن به قول معروف سر در برن، اگرم برن به سختی هایی که شاید در تصور شما نگنجد. حتی اگر شنیده اید که آقا 100 سال پیش 1299 برید از پدر بزرگا و مادر بزرگاتون که بپرسید، میگه ما بچه بودیم. من مادر بزرگ خودم تعریف میکنه، میگه پدرم باید میگه مادر بزرگ من همسن آقای خامنه‌ای 80 خورده ای، اصلا اون دوران نبوده. حتی قحطی رو داره تعریف میکنه، 20 سال بعد از قحطی رو میگه پدرم میرفت نون بگیره میومد به اندازه بین دو کف دستش نون میرسید خونه. مردم میرفتن رو سر کولشون اون نونی که هر چقدر میتونستن میکندن میبردن. این حالا تازه 20 سال بعدشه. قبلش به آدم خاری افتاده بودن، گربه خوردن و اینجور چیزا، الاغ و حرفا که چیزی نیست که. موش میخوردن، گربه میخوردن، هر چی که ببینی. البته حرجی نیست تو اون تایم، هیچ ایرادی هم نداره شرعاً. اما وضعیت به جایی رسیده بود که چنین اتفاقهایی افتاده بود. الان هم ممکنه شما باور نکنی نیمی از جمعیت ایران مردن. و این اصلا جز اون حالا اتفاقات بقول بر قحطی بزرگ و نمیدونم فلان حرفا که چه تو اسلام اومده چه تو مباحث انجیل و تورات بقول معروف یهود و این حرفا اومده، اصلا اون نیست. میگه 1/3 با مرگ سرخ، 1/3 با مرگ سفید، 2/3 میگه جمعیت دنیا نابود میشن. من نمیگم درست است، بخوام بگم یه چنین چیزایی هم داریم، ساده نگیرین بکنید این وصله های وصله به دنیا رو. آقا اون حبلی کمال انقطاع الهی که میگی این بعد آقا به معنی دوست نداشتن، خیر، به معنی که اون وصله هایی که گیرت داده که انقدری که چشاتو ببندی نبینی چی داره سمتت میاد، میگه بکنی وصله ها رو خود. من این رو گفتم که فردا روزی نگیر آقا ما نشنیدیم نمیدونستیم ای کاش شنیده بودیم. نه، حالا هر که هر فکر میکنه میتونه بکنه. حالا چند شب پیشم یه سخنرانی جناب آقای رائفی پور داشت سر اینی که چطوریه که حضرت مثلا میاد و خدمت شما عرض کنم که یه سری اتفاقاتی که همه سلاح کار میفته در مورد این، حالا به عنوان یک تئوری نمیگم، حالا تئوری‌های مختلفی هست که بعد حالا ما بگذاریم بریم سر موضوع خودمون. من تو این وادی‌ها نرم، حاشیه سازی هم نشه، در مورد همون محرم خودمون. خب از ابن مسعود هست در کتب اهل سنت هست، الفتن ابن حماد که از کتب اهل سنت هست، اومده که از پیامبر نقل میکنه، میگه هنگامی که در رمضان فریادی به گوش رسد، در شوال فتنه ای رخ میدهد، قبایل در ذوالقعده از هم جدا میشوند، خونها در ذوالحجه میریزد، محرم و چه محرمی، و این را 3 بار فرمودن، محرم و مل محرم، 3 بار این رو تکرار میکنن، هیهات هیهات، مردمان در آن به قتل میرسن. ببین دیگه کشت و کشتارا اونجا به اوج خودش اینه که نمیدونم قانون حفاظت بشر رو نمیدونم
چیچی بشر و این چرت و پرت اصلا دیگه کارایی نداره، اصلا همه اینا فرو پاشیده، همین الان هم فرو پاشیده، فقط مترسکاش سر بقال رو توز مونده دیگه، کلا از دست خارج میشه. گفتیم ای رسول خدا فریاد چیست که حالا در مورد بقال معروف اون سهه پاسخ میده که میگه در شب جمعه بقال معروف اتفاق میفته. اینجا در این روایت میگه در نیمه رمضان در شب جمعه. ببینید پس اگر یه جای دیگه شنید صرفا فقط حالا درست نقل اهل سنته، ولی خب این نقل هم داریم. خواب را بیدار میکند، کسی را که ایستاده مینشاند و دختران را از پرده هایشان به در میآورد و این در سالی است که زلزله های بسیاری رخ میدهد. پس چون نماز صبح روز جمعه را به جا آورید داخل خانه هایتان شوید، درها و پنجره هایتان را ببندید، خود را بپوشانید و گوش هایتان را ببندید. چون فریاد را احساس کردید برای خدا به سجده بیفتید و بگویید. حالا من این رو کنارش میگم، این که گوشهایتون رو میبندید دهنهایتون رو هم باید ببندید. این رو خدمت دوستان عرض میکنم چون یه مطالبی بعضی موقع گاهن به اشتباه نقل میشه. حالا مال صدای موشک و فلان و این حرفام میگفتن اگه کسی اذیتش میکنه میگفتن گوش بگی دهن واکن. بابا این فشار موج از داخل موقع پرده گوش آسیب میزنه، یا باید گوش و دهن هر دو باز باشه یا هر دو باید بسته باشه. یکی بسته یکی باز آسیب زننده است. و خدمت شما عرض کنم که بپوشونید و چون فریاد را احساس کردید برای خدا به سجده بیفتد و بگوید سبحان القدوس سبحان القدوس ربنا القدوس، زیرا هر که چنین کند نجات. مطلب خدمت با مورد سنت هست که 70,000 نفر در اثر آن از هوش میروند، 70,000 تن کور میشوند، 70,000 نفر کر میشوند، 70,000 نفر گنگ میشوند، 70,000 باکره نیز بکارت خود را از دست خواهند داد. آنگاه صدای دیگری به دنبال آن خواهد آمد. صدای نخست از آن جبریل است و دومی ابلیس است. ندا در رمضان و فتنه در شوال خواهد بود. قبایل در ذوالقعده از هم جدا میگردند، در ذوالحجه بر حاجیان هجوم میآورند و ابتدای محرم بلا و انتهای آن گشایش خواهد بود. پرسیدن ای رسول خدا چه کسی این رو که میگن ایمن خواهد بود از صیحه از اون شدت صدا؟ فرمودن کسی که در خانه بنشیند و به سجده پناه جوید. بعضی این رو عمدن گفتن چون بعضی سوء استفاده میکنن، میگن آقا بشین پس تا کی؟ تا قیام حضرت. خیر غلط محض است. اگر قبل از اون به خراسانی و یمانی نپیوسته باشن اینها تکویناً مسیرشون جوری چیده میشه که مسیر باطل بمونن و نابود شون. اینو در مورد کیا میگن؟ در مورد مسلمونا. بابا کفار فعلا کاری نداریم که اتمامو مسلمون اگر اینجا نیومد دیگه نمیاد. اونایی که میخوان برن به فکر سوراخ موش باشن حواسشون باشه اگه فکر کردن مثل جنگای دیگه و داستانای دیگه است که یه عده برن یه گوشه بشینن مال اندوزی کنن، برن مالای بقال معروف ارزون رو بخرن که برای بعدی برای اونا در کار نیست. سیستم الهی و سنت الهی در این مسیر جوری چیده می شود که آن کسانی که آمادگی آن دوران را ندارند تو این پروسه از بین بروند. این رو بدانید. مطلب بعدی که هستش باز خدمت شما عرض کنم که تو منابع اهل سنت هست، کتاب عقد الدرر صفحه 559 حدیث 105 از ملا ابن منادی از شهر ابن حوشب نقل میشه که گفته میشود در ماه رمضان صدایی شنیده میشود و در شوال صدایی آرام، در ذوالقعده قبایل جدا میشوند، در ذوالحجه خونها میریزند و در محرم اموال حجاج را تفاول میکنند. گفته شد آن صدا چیست؟ پاسخ دادن صدای هدایتگری از آسمان است که خواب را بیدار میکند، بیدار را به هراس میاندازد، دختران را از پرده بیرون میآورد و تمامی مردم آن را میشنوند. کسی از مناطق نمیآید جز آن که خبر از شنیدن آن میدهد. من فکر کنم یه 2 تا روایت دیگه مونده باشه. عذرخواهی میکنم چون حالا میخوام مطالبش رو به صورت روایت دوستان داشته باشن چون یکیش خیلی مهمه. باز در روایت دیگه هست که میگه در ماه رمضان صدایی به گوش خواهد رسید. گفتن ای پیامبر خدا ابتدا، وسط و یا انتهای آن؟ فرمودن نه بلکه نیمه رمضان. وقتی شب نیمه
که شب جمعه است فرا رسد صدایی از آسمان شنیده می شود که 70,000 نفر در اثر آن بیهوش، 70,000 نفر گنگ، 70,000 تن نابینا می شوند و همین مقدار کر خواهند شد. گفتن ای رسول خدا چه کسی از امت شما ایمن میماند؟ فرمود آن که در خانه بنشیند، به سجده پناه آرد و با صدای بلند تکبیر خدای عزوجل گوید. در ادامه صدای دیگر به دنبال آن خواهد بود. نخستین بانگ از آن جبرئیل و دومی از آن شیطان خواهد بود. صدا در ماه رمضان خواهد بود. فتنه در شوال، جدایی قبایل در ذوالقعده، در ذوالحجه بر حاجیان هجوم آورند. در محرم و محرم چیست؟ ابتدای آن بلا بر امتم و در انتهای آن گشایشی برای آنها. باز در روایات دیگه هم که هست تقریبا همینو میگن در محرمات، یا مثلا در روایات دیگه هست که پرده محرمات در محرم دریده میشود که باز این بحث تجاوز به خانم ها هست به قول معروف که اتفاق میفته و این حالا این روایت جز اون روایت مهمیه که میخوام روش مطالب دیگه هم در نظر بگیرید. این خدمت شما عرض کنم که در کتب شیعه هم هست که از پیامبر نقل شده، میفرماید که نشانه‌ای در رمضان خواهد بود، گروهی در شوال ظاهر میشوند. اون نشانه در رمضان منظورشون همون سه است. در ذوالقعده نبردی در میگیرد، حاجیان در ذوالحجه غارت میشوند، پرده محرمات در محرم دریده میشود. ببینید دقت کردید، در سفر صدایی خواهد بود. ببینید پس تو بعضی از روایات این مطالبی که ما گفتیم مال سفر یا ربیع یا جمادی و این حرفا مال بعد از محرم قیام حضرت است. در سفر صدایی خواهد آمد. در 2 ماه ربیع قبایل درگیر نظام می شوند. یکی از این قبایل قوم بطریه است که اینها پشت کوفه وقتی حضرت به سمت کوفه رفته به حضرت قیام میکنن. افراد اینها از زاهدان هستن که میگه بعضی از اینها از شدت زهد رنگ صورتشون به زردی رفته، قاریان قرآنی هستن که نمیدونم تمام سال به غیر از اون روزهای فلان روزه هستن. یک چنین افرادی بعد چی خطاب میکنن به حضرت؟ میگن ای پسر فاطمه برگرد. یعنی میدونن کیه، نه اینی که ندونن کیه یا فکر کنن دروغینه، نه میدونن این کیه. اون عدالت حضرت مهدی رو که میبینن نمیتونن بپذیرن. این رو به شما بگم فکر نکنید مطالب این عدالت این چیزاییه که تو تفکر ما هستا. بعضی اتفاقات از علامه طباطبایی میفرماید، میگه حضرت یه خطبه‌ای میخونه که از اون یاران حضرت شمشیر علیه حضرت میکشن تو مکه. میگه مطلب انقدر ثقیله که نمیتونن هضم کنن، انقدر ثقیلم هست که طرف فل نمیکنه بره بگه خب آقا نه این نیست که ما فکر می‌کردیم خداحافظ. شمشیر میکشه، میگه اینو خونشو باید ریخت. مهدور و دم میدونن اونجا علیه حضرت شمشیر میکشه که اینا رو گردنشون میزنه. دوباره ادامه میده حضرت یه مطلب دیگه میفهمه، دوباره یک عده دیگه شمشیر میکشن تا مطلب سوم. و علامه طباطبایی میگه نمیدونم حالا میفهمن که یه دونه یا 2 تا اینا رو میگه من میدونم که مثلا چیه، فکر کنم یکیشون فرموده بودن که میدونم چیه. خب پرده محرمات در محرم دریده میشود. در سفر صدایی خواهد آمد. در 2 ماه ربیع قبایل درگیر نظام میشوند. آنگاه شگفتی تمام شگفتی، العجب و العجب من بین جمادی و رجب. یکی از اون عجبها مال بعد از ظهوره که چه اتفاقی اونجا میفته؟ این اتفاق رجعت اونجا شکل میگیره. برای همین گفتم یه تعدادی از اون 313 تا همون اول ملحق به حضرت نمیشوند. اینجاست که میگه که میفرماید که اینها از قبل شما اونایی که حالا دعای عهد میخونن داره میگه دیگه، میگه از قبر بلند میشن با کفنم باشم بیام. این فیلم های زامبی که درست میکنن با کفن و این حرفا و مردم باید بکشن، اینا همه برای ایناست که اون با کفن که هست مثلا طرف بزنه اونو بکشه.
آقا حالا اون کفنا سالمه، طرف مثلا مال فلان موقع بوده. ببینید دوستان اینجور چیزها دیگه برمیگرده به اون اراده الهی. چطور یه جنازه‌ای و بعد از قرنها یا ده‌ها سال هنوز میرن میشکافن ببینن سالمه؟ من این رو برای نمونه میخوام عرض کنم که بدونید یک چنین چیزهای عجیبی شدنیه به حرمت اون میت. حالا نمیدونم هر داستان دیگه که داره. خود دایی بنده وقتی که شهید شد ایشون 3 ماه جنازهش زیر آفتاب بود. تیرم خورده بود کجا؟ تو سر، تیر جسه هم بود. میدونن اونایی که حالا بحث نزاعی میکنن تیر جسه به خاطر اون خانهایی که داره از یه طرف اگه یه سوراخ رفت از اون طرف یه دونه دایره بزرگ میشکافه و منهدم میکنه میاد بیرون. اما ایشون اون زمانی که به قول معروف زنده بودن و در حیات بودن تو اون وصیت‌نامه‌شون هم نوشته بودن که دوست دارم جوری باشه که قابل شناسایی باشم. با اینی که تیر به صورت خورده بود، بدن استخون شده بود، ولی صورت پوست و گوشت تماما سالم. میخوام بگم که اگه یک سری چیزا عجیبه بدونید که اینا بله تایمیه که بنابر قوانین هستی یک سری اتفاقاتی هم میفته. پس این شگفتی و تمام شگفتی بین جمادی و رجب همون جاییه که میگه خداوند یک بارانهایی میاد که به 24 باران میشه، بارانهای عظیم سنگین که میگه مثل اون آدم هیچ کس به قول معروف اون آدمو تا حالا ندیدن، که میگه خداوند گوشت رو بر بدن مؤمنین مثل گیاه که میرویه، میگه اون گوشت رو به اون استخونا میرویاند و آنها رو زنده میکنه. در اتفاقات ماه رجب گفتم اگه دوستان خواستن میتونن برن رجوع کنن مطالعه کنن. خب شگفتی و تمام شگفتی بین جمادی و رجب. سپس اوضاع آنچنان میشود که شتری با جهاز از مزرعه‌ای که 100,000 قله دارد بهتر خواهد بود. 2001 شریف افتاد. یعنی میگه اوضاع یه جوری به هم ریخته میشه، اونی که دنبال ویلا و فلان و یه جای امنی و فلان بود دیگه اون موقع کاربرد نداره. حالا ما یه جمع خصوصی داشتیم به اون دوستان میگفتم یه موقعی میشه که دیگه اون موقع باید مثل روباه بگیری حرکت کنی، یعنی از اینجا به اونجا از اونجا به اونجا هیچ جای امنی وجود نداره. اینی که حالا شطور با جهاز میگه یعنی یه بس حالا ممکنه، چون ممکنه تو اون می باشه که همه تجهیزات در کار افتاده باشن همچنان، یعنی دیگه ماشین و فلان و حرفا کاربرد نداشته باشه، موتور و نمیدونم فلان و حرفا، یه وسایلی بخواد که مثل همین اسب و قاطر و شتر و این حرفا، یا نه مجاز باشه از یک وسیله نقلیه. میگه یعنی از داشتن یک ملکی. چرا میگه قله؟ چون قبلش قحطی اومده که مثلا دار درخت داشته باشه، طرف رو دار درختش حساب کرده باشه که از قحطی فرار کنه. میگه اونجا وسیله داشتن یه وسیله‌ای که بتونه تو رو جابجا بکنه، چون هیچ جایی هم نیست، از یه ملکی که تو خوراکت تامین باشه بهتره. چون میگه اونجا ناامنیه، به قول معروف یه ناامنیایی هستش که دیگه جون و ناموست در خطره. اونجا فقط به قول معروف بحث سختی خوراک و این حرفاست که آدم ترجیح میده، که فکر میکنم بقیه هم همین باشن، که از گرسنگی بمیره، اما یه موقع خدای نکرده به ناموسش و این حرفا اتفاقی نیفتاده. و ناامنی چنان فراگیر می شود که وسیله مجهز که با آن بتوان فرار کرد از اموال ثابتی چون مزرعه این چنین بهتر خواهد بود. اینم خدمت دوستان گفتم که عرض بکنم. حالا یه روایتم در مورد همون ظهور حضرت، قیام حضرت تو عاشوراست که خدمت شما عرض کنم تو ارشاد شیخ مفید صفحه 588 یا تو بعضی از چاپ‌ها صفحه 361 از ابو بصیر از امام صادق نقل میکنن که نام قائم علیه السلام رو در شب 23 ماه رمضان ندا میکنن و در روز عاشورا قیام میکنند. اینی که فرمودیم ظهور اصغر در شب در ماه رمضان هست و ظهور اکبر در عاشورا هست، بر این مبانی هست. و در روز عاشورا قیام میکند و آن روزی است که امام حسین ابن علی علیه السلام در آن به شهادت میرسد. گویا آن روز را میبینم، گویا او را میبینم که روز شنبه 10 محرم بین رکن و مقام ساده است
جبرئیل علیه السلام سمت راست ایشان حضور دارن و ندا میکند بیعت به امر خداست. حالا اونجا نداهای مختلفی در قالب این روایت اومده که الا یا اهل العالم، حالا به نقلای مختلف. پس شیعیان ایشان از اطراف زمین نزد ایشان میآیند، زمین برای آنان در نوردیده می شود. حالا اهل نکته تا آنکه میآیند و بیعت میکنند و خداوند به دست او زمین را از عدالت پر میکند، همان گونه که از ظلم و جور پر شده است. اینها مطالبی بود، مجموعه روایاتی بود که به صراحت در مورد اتفاقات در مورد محرم بود که حالا اگر دوستانی علاقه دارن توصیه میکنم که حتما یه ذره حالا با پاز کردن به قول معروف وایس بعدن مجددا گوش کنن. اگر میخوان یه تیکه هایشو برای خودشون خوب جا بندازن دوباره مرور کنن که متوجه بشن، چون من پیوسته گفتم، تون گفتم، ممکنه حالا الان در این حال شنیدن خیلی جوابگو نباشه، اما دوستان این رو برادرانه توصیه کنم. حالا تا اون روایت من اینجا قطع کنم، اساتید دیگه صحبت کنم تا حالا بعدن روایت آذربایجان و این حرفا رو خدمت بزرگواران عرض بکنم. موقع این رو برادران خواهران خودم به شما عرض بکنم، یک سری اون مطالبی که اگر تا الان غفلت داشتید، گرفتار روزگار بودین، دنبال چشم و همچشمی اگه خدای نکرده کسی بودیم، دنبال نمیدونم کلاس و نمیدونم فلان و اون، حالا اگر بعضی هم فکر کنن که اینا تجمل گرایی نیست، باشه، حالا اونور دیگه انشالله قیامت همه دیگه رو میبینیم دیگه. بقول معروف تا الان دنبال اینا بودی دوستان عزیز، نمیگم امسال هست، هیچ ما گفتیم هیچ تطبیق دادنی در کار نیست، اما خب شواهد یه جوری نشون میده که ممکن است که اتفاقات جوری پیش بره که تو پروسه 1-2 ساله ظهور شکل بگیره و تو این 1-2 سال اتفاقات آنقدر عجیب، غریبی که دارم میگم با قین، یعنی از ذهن شما دوره، عجیبه و غریبه و سخته که یک جوان میگه توی تایمای کوتاهی یه جوری پیر میشه، مثل من که وقتی میبیننم میگن یه آدم 39 ساله هلوش 50 منو از نزدیک دیده نگفته، میگن 50-55 سال. حالا من به خاطر اتفاقات سهمگین نبوده، انقدری که حالا اتفاقات دیگه ای داشتیم و چه میدونم از موقع به شوخی میگیم انقدر قصه اسلامو خوردیم اینجوری شدیم، ولی اتفاق یه جوری میفته که توی تایم کوتاهی طرف جوون مو سفید میکنه انگار پیرمرده. چه این اتفاقات ما از نظر پزشکی هم داریم، حالا اینا رو جناب دکتر دادم بدونم توضیح میدن که میشه که یک چنین اتفاقی بیفته که تو 1 شب 2 شب طرف یهویی نصف موهاش سفید بشه از شدت سختی و به قول معروف دهشتناک بودن و وحشتناک بودن اتفاق که اینجوری بشه. برای همین دست از اینا بردارید، سعی کنید همبستگی و همدلی با همدلان، نه با اونایی که دوستشون دارین آقا. تو همه خانواده هامون داریم افرادی که با ولایت خیلی سازگار نیستن، شاید اصلا خیلی اهل خدا پیغمبر نباشن. اینا اگه برین با اینا ببینید تیم بشید، گفتم قبیله میشن، گروه میشن، خب چون بدون گروه زنده نمیمونه طرف، نمیتونه اون امنیت رو، 2 نفری نمیتونه یه امنیت رو فراهم کنی، ولی 20 باشی شاید بتونی یه ذره مراقبت بکنی. گروه که میشن این مشکلات براشون پیش میاد. اگر حالا تو اون گروه هایی که شدی اگه اینا از یه سری فیلترها رد نشده باشن، ممکنه همون اونا تو اون گروهتون باعث ایجاد مشکل بشن و از تو بپاشید. برید تاریخ اون 100 سال پیش رو بخونید، چون اینا یه سری چیزاش اتفاق افتاده، خودی زده بهشون غارتشون کرده، تجهیزاتشون رو برداشته، امکاناتشون رو برداشته، خوراکشون رو برداشته، جاشون رو لو داده، انواع اقسام اتفاقات. چون یه تایمایی میرسه که یه ذره تعداد مردای مام کم میشن، قیاما شکل گرفته دیگه، باید ول کنن برن آقایون دیگه. حالا بخواد بونه کنه زنم برم بذارم بارو برگردم و برم نمیدونم توشم و برسونم و برم نمیدونم خانوادم و برسونم برمیگردم، اینجا دیگه کربلا نیست. اونجا کربلا رفتن برگشتن سر حسین به نیزاست.
اینجا دیگه این بنا خریدار نداره و این رو بدونید تکویناً یه جوری چیده میشه که شما به اون پروسه دولت کریمه اگه خیال کردی با ترفند پیچوندن و در رفتن و قایم شدن میتونی برسی، نمیرسی و اون موقع مرگت با شرمندگیه و حیات ابدیت هم با شرمندگیه. این رو حالا لازم دونستم بگم که دیگه خیلی رخ و پوسکنده و بیرو درواسی دوستان بعضی تکلیفاشون رو با خودشون روشن بکنن، با هم همدل بشین، هم فکرهای خودتون، هم عقیده های خودتون. اولا که روشنگرایی بکنید، جهاد تبیین بکنید، ولی خب اینا تا یه جایی، اگر یه جایی به بعد دیگه فایده نداره، اگه کسی دو گولش نیفتاد دیگه فایده نداره. حتما هم خوب بررسی بکنید اون کسی که میگه پذیرفتن، ببینید اگه قرار شد جمعی بشید، حالا تو اون دورانا که ما به قول معروف دیگه ممکنه دسترسی ها به هم نباشه، میبینید که اولین پله اینترنت رو قطع میکنن، ممکنه دسترسی ها نباشه، حتما برای خودتون محک بذارید که آقا این کسایی که هستن بدونه، ولی با بغض درونی ممکنه آقا اینا رو به شما بگم اتفاق میفته، برادر روی برادر باید وایسیه موقع. اینا در زمان پیامبر اتفاق افتاده، در زمان پیامبرای دیگه هم اتفاق افتاده، تو کربلا هم اتفاق افتاده. این ور این جبهه پدر بوده، اون ور اون جبهه پسر بوده، این ور پسر بوده، اون ور پدر بوده، برادر بودن رو هم دیگه، فامیل بودن رو هم دیگه. چه بخوای رو حساب پسر خالگی و پسر عمویی و داداشی و این حرفا بخواید برین دنبالش، اون توی تفکر تو توی تفکر به مشکل میخورین. اینا رو میگم که ان شاءالله قیامت که هم دیگه رو ملاقات کردیم اونجا به قول معروف هم کسی عذر نداشته باشه، همین که بندم سربلند باشم ما گفتیم، ما آنچه شرط بلاغ بود گفتیم، خواه پنگیر خواه ملات. ببخشید طولانی شد از اساتید، از جناب آقای میلاد رضایی عزیزم که برایشون آرزوی سلامتی دارم، خدا انشالله به هر چیز سریعتر مشکلشون رو برطرف بکنن و انشالله باشن و دوستان و ما از توضیحاتشون استفاده بکنیم. جناب دکتر میباقری، اساتید دیگه، همه دوستان عزیزانی که هستن لطف دارن، پیوی لطف میکنن. اگر جوابات دیر داده میشه من عذر میخوام، واقعا انقدر شلوغه که یعنی من روزی 2 ساعت 3 ساعت وقت میذارم ولی میبینم همچنان ادامه داره و بیش از اینم نمیتونم. الان واقعا وقتم زیاد شده دیگه، همون 2-3 ساعت هم نمیتونم بذارم. عذرخواهی میکنم که اگه یه موقع بعضی دوستان پیام دادن مثلا یه هفته گذشته، 10 روز گذشته، اینجور نیست که بی‌اعتنا باشیم. همه شما برای بنده واقعا عزیزید، احترامتون برای بنده واجبه، حتی اگر مخالف تفکر من باشید، همینی که وقت گذاشتید پای حرف بنده بودید برای بنده قابل احترامید. امیدوارم که اون چیزی که مفید است، امیدوارم که اون چیزی از دهنمون خارج شده باشه که مورد رضایت خدا و امام زمان بوده باشه. این شبام التماس دعا دارم یا علی مدد در خدمتتون هست. خیلی ممنون، تشکر از شما جناب استاد حسین و سپاسگزارم بابت ارائه مطالب و حدیث هایی که فرمودید، خیلی عالی هم بود. خب اون حدیث پس مشتقم انشالله در انتهای جلسه بعدی، یعنی صحبت جناب دکتر انشالله بفرمایید که بعدش هم جناب استاد رضایی مطالب مهم و پایانیشون هم. سلام و عرض ادب دارم خدمت جناب دکتر میباقری. امیدوارم که حالا یه زمانی هم خریده شد اصطلاحاً شما نتتون استیبل شده باشه و در خدمتتون باشیم. بفرمایید. بله، بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. مجدد عرض سلام و ادب دارم خدمت حضرت عالی استاد رضایی بزرگوار و استاد حسین گرامی و بقیه اساتید بزرگواران حاضر در گروه. ببخشید حالا این نت‌های منطقه ما امروز اینجوری شده و خیلی حالا اذیت شده. تقریبا من صدای دوستان رو کامل داشتم و حالا اون بحثی که مطرح شده بود در رابطه با این که از محرم و اون اتفاقاتی که در محرم میافتاد که حسین آقا بحثاش و توضیحاتشو داد مطرح شد، چند تا نکته رو من تو ابعاد سیاسی قصه‌ام خدمت دوستان بگم تا سلام هست. ببینید محرم یکی از اون ماهاییه که خیلی روش از نظر مباحث آخرالزمانی تاکید شده. یکی از بحث‌های اصلی که در محرم وجود داره
همون قتل پادشاه بنالعباس دیگه. یکی از قصه هایی که وجود داره، به یک روایت هایی در محرم این اتفاق میفته، به یک روایت هایی در ذی‌حجه. حسین آقا تو صحبتاشون فرمودن که مالای بحثایی که مطرح میکنیم، وقتی که اینو مطرح میکنیم که اون استارتی هم که تو حدیث از امام باقر بود که مطرح میکرد که شما مرگ فلانی رو بگید که من کلید ظهور رو به شما بدم دیگه، یعنی عملا استارت اون وقایع از اونجا خورده میشه و اصلا به نحو بسیار وارد حوزه ظهور میشه با مرگی که صورت میگیره و نهایتا این سیکل ادامه پیدا میکنه تا در محرمی که حسین آقا بحثاشو کرد که شنبهش دیگه امام زمان به حول قوه الهی ظهور میکنه و اون بحث این که 313 نفر و اون بحث کشتار در مکه صورت میگیره که میان به امام تعرض کنن که سریع یاران امام که دو گروه هم دیگه، یه گروهشو شب رفتن، یه گروهشو هم صبح با یک میگه ابرهای پرنده و اینا رسیدن اونجا درگیر میشن و اون منطقه رو پاکسازی میکنن که البته انقدر مسئله حاد و داغه که جبهه کفار همه دارن برنامه‌ریزی میکنن که چطوری امام زمان رو به شهادت برسونن همون شب قبل معروف اون شنبه ظهور، اون شنبه که ظهور صورت میگیره با اذان صبح که کل قصه هم که تا طلوع آفتاب صورت میگیره دیگه و بعد بیعت ها صورت میگیره. اون شب قبلش هم میگه یک حالت آوالودگی به این جبهه کف دست میده و وقتی که صبح این اتفاق واسه امام میفته و قیام میکنه اولا یک درگیری مختصری اونجا صورت میگیره. حالا همونجور که خدمت دوستان گفتم، ببینید توی محرم حسنش اینه دیگه که استارت قصه با مرگ فلان با مرگ اون حاکم فلان خاندان برای بهش میگن بنالعباس، احتمالاً اون استارت میخوره دیگه، یعنی اونجا مرگ صورت گرفته و حوادث واقعی ظهور هم از همونجاست که حالا به یه روایت قوی هم از همون محرم. یعنی مثلا اگه ما فرض کنیم، گفتم باز دوباره فرض، احتمالاً اگر انشالله این اتفاقات با اون اتفاقاتی که در احادیث گفته منطبق باشه، اینجوری اگه در نظر بگیریم، یعنی اینکه در واقع اتفاقاتی که صورت میگیره در محرم استارتش خورده میشه و اون مرگ ها اتفاق میفته. همینجوری که میاد جلوتر اون از سفر تا سفر آغاز میشه، بحثای از سفر تا سفر یک سال قبل از ظهور، اون از سفر تا سفر یک سال قبل از ظهور، اون مبانی 7 موردی و اون ویرانی های 7 گانه‌ای که توی بحث حدیث کعب الاحبار از پیامبر مکرم رسول اسلام مطرح شد. اتفاقاتش از ارمنستان دیگه شروع میشه و شروع اتفاقات از ارمنستان به وسیله اون 2 کشتار عظیمی که ترکا صورت میدن و بحثی که درگیری با مروانی صورت میگیره که مروانی تضعیف میشود توی این قصه دیگه. شما یکی یکی این بحث‌های حدیثی رو ببینید به سرعت و شدت دنبال هم تشکیل میشه. یعنی اولین جایی که اون فتوه رو که گفتم 4 نفر سرش رو گرفتن یه تکون میدن ارمنستان، استارتش هم از کی خورده میشه؟ از موقعی خورده میشه که مطرح میشه که مرگ فلانی صورت گرفته، یعنی طرف مرد، پادشاه عربستان مرد. پادشاه عربستان که مرد، بحثای استارت ارمنستان زده میشه. استارت ارمنستان به وسیله کجا زده میشه؟ به وسیله ترکیه. الان هم استاد رضایی بزرگوار تو ژئوپلیتیک مطرح کردن که ترکیه الان باید بیفته جلو دیگه. الان ترکیه باید بیفته جلو. امریکا و اسرائیل به ایران حمله کردن و شکست خوردن و الان برای اینکه اون شکستشون رو جبران کنن مجبورن ترکیه رو بندازن جلو، بیاد در منطقه شمال ما یک سری درگیری های ایجاد کنه. در داخل اون درگیری های 2 صنفین از عجمان که توضیح دادم اونا صورت میگیره، به حکومت مرکزی ایران تضعیف بشه که در جنگ‌های بعدی امریکا بتواند بر این کشور فائق بیاد.
پس ما الان در شرایط مکانی و زمانی قرار گرفتیم که باید منتظر 3 واقعه اصلی ظهور باشیم. یکی از واقعه اصلی ظهور مرگ پادشاه عربستان که اعلام بشه، که اون بحثایی که حالا حسین آقا مطرح کردم و من مطرح کردم که میکشن اون طرفی که مطرح میشه، یه ولوله‌ای در دنیا میفته. مثلا ما مرگ پادشاه عربستان الان شما ببینید اگه این قصه صورت بگیره، همه نظر داخلی که حکام مختلفی هستن و میخواد این حکومت از برادر به برادر برسه به پدر به پسر، و همین که اصلا خاستگاه مشخصی است، یعنی شورش و بلوایی در کل دنیا ایجاد میشه. و اون قبلش هم که حالا با توجه به اون بحثایی که توی اون کتاب دانیال نبی وجود داره که اگر محرم با جمعه شروع شود چه اتفاقاتی میفته، که همین بحثایی که الان تو ایران شما شاهدش هستید دیگه. میگم اگه اونجا صورت بگیره، یک عملیات نظامی که صورت گرفته شکست بخوره به ایران و نهایتا یک فرد کشته می شود، یک فرد مهم. حالا این فرد مهم دیگه نگفته توی کدوم جغرافیاست دیگه، تو بحثای دانیال نبی، که حالا الان بعضی از اساتید معتقدن تو حوزه مهدویت که این همون فرد مهمی که کشته میشه و معادلات دنیا یه دفعه تغییر پیدا میکنه پادشاه عربستانه، و با اون احادیث مرگ عبدالله پادشاه عربستان موضوعیت داره. و بعضی از اساتید بزرگوار مطرح کردن که اون مردی که کشته میشود و معادلات رو تغییر میدهد ممکنه بحثش در ایران باشه و بیشتر با بحثش پزشکیان مطرح میشه، ترور پزشکیان بیشتر. چرا؟ چون که براتون توضیح دادم قبلش که میگه در سال 1404 اون خسوف و کسوفی که صورت میگیره براتون توضیح دادم، اتفاقی که میفته میگه ملک فارس در دنیا محبوب میشه. تو توییتر زدم اینا رو دیگه که الان این حدیثش هست و میبینید که حرف شنوی پیدا میکنن کل قوم فارس از ملک فارس، یعنی از رهبر فارس، و در دنیا معروف میشه. اعلام مرگ پادشاه عربستان صورت میگیره، ارمنستان کاملا به هم میریزه و یک نفر بزرگی کشته میشه. یه بزرگی کشته میشه که اون بزرگی که کشته میشه با توجه به اون پیشگویی، حالا مثلا پزشکیان روحانی، مثلا به چیز امروزیش ما در میگیم، نه که حالا بگیم پزشکیان روحانی یکی از بالاخره ترور میشه و بعد از ترور شدن این قصه اون معادلات پتویی که بهتون گفتن تکون میخوره، از ارمنستان کلید میخوره. یعنی اولین کشوری که تحت وحشتناک، یعنی بحث 1 میلیون کشته، یعنی اینجوری بهتون بگم تو احادیث دایم اینی که میگم، یعنی حدود 1 میلیون کشته تو این قصه، تو این درگیری ارمنستان صورت میگیره به وسیله ترکا. حالا گفتم استاد رضایی تو ژئوپلیتیک هم که تحولات منطقه رو داشتن از زاویه ژئوپلیتیک، اصلا به حدیثیش و حوزه سیاسیش و اینا کار نداشته باشیم، مطرح کردن همه نزدیک نابود شد. تنها فالتی که اونجا وجود داشته که اون بمب سمیه رو نمیزنن، یعنی 3 تا سنم به خاطر اون موشک‌های پشت سر همین 80 بود، 8 بود، چند تا بود موشک اونجا زدن، کشته نشد دیگه به خاطر اون بمب سمیه. بله، پس اون وقایعی که اتفاق میفته، اون پتویی که براتون میگم یکی یکی کشورها وارد این حوزه و درگیری میشن، دقیقاً استارتش از ارمنستان خورده میشه و حدود 1 میلیون کشته و اینا میده. و تو بحث ژئوپلیتیک هم که استاد مطرح کردن، الان با توجه به که امریکا و اسرائیل کامل با تمام ابزار قدرت خودشون و با تمام امکان و یکی یکی پشت سر همدیگه این حوزه رو عملیاتی کردن، نشون میده خب باید ایران رو پس از یه ناحیه دیگه تضعیف کرد. تضعیف کردن ایران از ناحیه دیگه 3 تا حوزه است دیگه. یکی شورش‌های داخلی که اون درگیری 2 صنف از عجمان، احادیث در رابطه با 2 صنف از عجمان، یکی بحث درگیری شروسی در ایرانه، یعنی حوزه درگیری که ایجاد می شود، و یکی هم بحث اون ترکاست دیگه. خب ایشون متاسفانه الان حضور باز ندارن، حالا انشالله در آخر جلسه در خدمتشون باشیم. جناب استاد حسین اگه لطف بکنید اون مطالبی که جناب استاد رضایی بهش اشاره کردن، احادیثش حالا مطالبش رو بفرمایید و بعد حالا اگه جناب دکتر اومدن جناب دکتر داشته باشیم، اگه نه که مطالب جناب استاد رضایی داشته باشیم. در خدمتیم. بله خواهش میکنم. من این روایتی که حالا جناب رضایی فرمودن رو اول برای دوستان بخونم
در روایت می‌فرماید که جزیره ایمن از خرابی است تا آنکه ارمینیه که همون ارمنستان خودمونه ویران شود. مصر ایمن از ویرانی است تا آنکه جزیره خراب گردد. کوفه نیز ایمن است تا آنکه مصر ویران گردد. جنگ واقع نخواهد شد تا زمانی که کوفه خراب شود و شهر کوفه پیش جنگ فتح نمی شود و دجال هم پیش از فتح آن قیام نخواهد کرد. این فکر کنم اون مطلبیه که حالا جناب آقای رضایی می‌فرمودن. در مورد بحث آذربایجان هم اون آتش آذربایجان روایتش اینه، من حالا فارسیشو براتون میخونم بعد خدمت شما عرض کنم اون قسمتش که حالا یه اختلافاتی هستشو عربیشو خدمتتون عرض میکنم. ابو بصیر از امام صادق روایت میکند که ایشون هم میفرمایند که از پدرم امام باقر شنیدم که ناگزیر آتشی از منطقه آذربایجان زبانه خواهد کشید که هیچ چیز در مقابلش نتواند ایستاد. چون چنین شود خانه نشین باشید و تا آنگاه که ما در خانه نشستیم شما نیز در این آتش خانه نشین باشید و چون قیام کننده از طرف ما حرکت می کند و فعالیت خود را آغاز کرد به سوی او بشتابید اگرچه بر دست و زانو باشد. به خدا سوگند گوی همکنون به او می نگرم که میان رکن و مقام در مکه فرمانی جدید از مردم بیعت می گیرد. این فرمانی جدید و اون مطلبی که گفتم میره دشمشی فرمانی که بر عرب سخت گران است و پدرم فرمود وای بر سرکشان عرب از شری که به آنان هنگام ظهور روی خواهد داد. حالا تو روایات یه اختلافی هست سر اینی که این آتش آذربایجان اشکال تصحیفیه، یعنی تو نقل کتاب مثلا خطی بوده اومدن با دست نوشته قدیم که هنوز پا چاپ سنگی و این حرفام نبود منتقل بکنن. این لابد لنا بوده یا لابد لنا بوده یا نه لابد لنار؟ اگر لابد لنا باشه خب میشه مثلا یه برداشت دیگه هست، اگر لابد لنار باشه این یه برداشت دیگه هست که البته حالا من خلاصه‌شو بگم با بررسی‌هایی که انجام میشه بر مبنای مضمون احادیث و روایات دیگه‌ای که هست همون لابد لنار درست‌تر هستش که اتفاق میفته. حالا اگه باز لازم بود من تقریبا الان فکر کنم 7-8 روایت دیگه در مورد آذربایجان و داستانایی که درش اتفاق میفته که از اونجا حالا یه سری افراد قیام میکنن یا 2 بار قیام از آذربایجان شکل میگیره، یه بار همینیه که باعث خرابی ارمنستان و این داستانا میشه، یه بارم میگه باعث میشه که میان اینها رو اینجور اومده که از پایشان را در فرات میبندن. به این حالت در روایت اومده و روایت دیگه که حالا در مورد آذربایجان هست. به همین اکتفا میکنم. اگه اساتید صلاح دونستم بنده در خدمتش کنم. بله خیلی ممنون. حالا اگه جناب استاد رضایی صلاح دیدن یعنی گفتن اونا هم حالا برای دوستان مطرح کنید یا جلسات بعد و ممنونم که حالا جامعهش رو شما دسترسی دارید به همه احادیث رو در میارید. تشکر. یه مطلب خیلی مهم فقط خیلی کوتاه میخوام جواب بدید. حالا جناب دکتر میرباقری هم تشریف آوردن در تلگرام ادامه صحبتشون هم داشته باشیم. میخواستم بگم خیلی دوستان بیان میدن آقا این موشکایی که میزنیم این همون آتش ها هستش مثال یا نه. حالا میخواستم نظر شما یا اگه حدیث حالا باز یا اشاره کردید یا نه اون فرق میکنه یه توضیح خیلی کوتاه بدید ممنون میشه. اگر که نمیشه خود موشک رو بگیم اما میشه یه برداشت، بله یه برداشت از این روایات، این دست روایات از بعضی از روایات ها که آتشی از مشرق یا نمیدونم مثلا میگه ستونی از آتش مثلا در یه قسمتی از عربستان که حالا اسم تو بعضی از روایات حالا یا جاهای دیگه یا همون نشانهای قیامت تو بعضی روایات تو داستانه هست که مثلا فلان میشه 7 روز اینجوریه و این حرفا. اونا اینجوری نیستش ولی بله عباراتی مثل آتشی از مشرق و اینجور قبایل رو بعد اینجور موارد رو بعضی تعبیر کردن که منظور از این آتش جنگ است.
نه حالا صرفا موشک نه، ولی میگن منظور از این آتش این نیستش جای آتش گرفته باشه یا فلان شده باشه. میگن منظور این آتش جنگی که بین دو طرف هست، یا مثلا اینجوریه. حالا تو روایات اینا رو باید تو متن روایات دید. بعد حداقلش اینه که متن دقیق روایت عنوان بشه، تو اون روایت بررسی بشه که با سلسله روایات دیگه بررسی بشه که ببینیم آقا این میخوره به اینی که آتش باشه یا نه نمیخوره، مثلا جنگ باشه یا نه، مثلا این یا آتش یک آتش فشان یا یه چیز دیگه. من در خدمت هستم. خیلی ممنون، تشکر از شما جناب استاد میلاد رضایی. سلام و عرض ادب، در خدمت ما هستیم. بفرمایید. زنده باشید. منم سلام و عرض ادب مجدد دارم و عذرخواهی هستم اگر بازم میگم بعد صحبت میکنم. خدمتتون عرض کنم که اونجا بودیم که آمریکا از کشورهای حاشیه خلیج فارس عقب کشیده، پایگاهاش باید تخلیه کنه. اگه چه ظاهری یعنی کاربرد نداره، میدونه هر وقت ایران بخواد میزنه. بعد دوستانی که میگن آقا چرا آتش بس شده، این تحمیلی بوده به رهبری یا رهبری نخواسته، ببینید اصلا این بحثا رو بذارید کنار. ما چیزی به اسم آتش بس نداریم. جنگ موجودیتیه. یا باید طرف مقابل از بین بره یا شما. یکی از این به این وسط نیست. مثلا سوال میپرسن آیا دوباره اسرائیل حمله میکنه، آمریکا حمله میکنه؟ اگه ایران بخواد بکشه عقب، تو 1 سال و نیم گذشته همین کار کرد، هی عقب کشید، حالا به هر دلیلی اون میاد جلو. چیز طبیعیه، میاد میخواد شما رو بذاره کنار. اگر نه برید تو سینه‌اش، مجبور بره عقب به خاطر شرایط ژئوپلیتیک، نبود سرزمینش، نبود هزار تا مسئله دیگه. مهم اینه که اراده‌ای که تو ایران حاکم بشه کدام اراده است. تا اون اراده اصلی حاکم بشه که کلیت ساختار کشور رو به یک سمت ببره، دیگه همه چیز تمام و تغییر پیدا میکنه. یکی از این موضوع خدمتتون عرض کنم. اینجا بودیم که اینها اومدن تو عربستان. ببینید اگر آمریکا احساس میکرد که نیازی نیست، اصلا این کارها رو انجام نمیداد، همین بمباران و موشکباران ادامه میداد. شما حتی ناوهاش هم میزدی واسهش مهم نبود، چون اگر ایران رو شکست میداد و حکومت ایران تغییر میکرد، این ناوگانش اصلا به دردش نمیخوره. الان زمانی به دردش میخوره که بتونه منطقه ما رو دستش داشته باشه. با این ناوگان کجا میخواد بره حمله کنه؟ بره به سمت چین یا روسیه؟ به دردش نمیخوره. وقتی به درد میخوره که بتونه از این منطقه ما رو داشته باشه، انرژی دنیا رو دستش باشه و به چین و روسیه بتونه اینجا فشار بیاره، جداش کنه. حالا به هر دلیل، حالا امشب یه مقدار مسائل طولانی شد. اون حدیثی که عرض کردم که از ارمنستان شروع میشه، ببینید دوستان دقیقاً با مسائل ژئوپلیتیکی منطبقه. چرا؟ چون خط دفاعی آمریکا رفته از عربستان شروع میشه، عرض کردم میرسه اردن، از اردن سرزمین‌های اشغالی، اینها فراری هستن اسرائیلی‌ها. حالا این من تحلیلش رو نوشتم، دارم بدم هوش مصنوعی آماده میشه، فردا میذارمش. کیبوتس‌هایی که میخوان درست کنن، اصلا خود یهودیان میخوان پراکنده کنن در منطقه قفقاز به صورت گسترده. اینهایی که در سرزمین‌های اشغالی هستن میخوان پراکندهشون میکنن تو اون مناطق مختلف و همش هم از باکو. الان ببینید نقطه اشتراک اینها، میدونید چی میگن جاهای دیگر ایران تونسته تو بخش‌های دیگه مثل درگیری بین عرب و عجم جای دیگه پیروز بشه، ما نتونستیم اون درگیری ایجاد کنیم. کشورهای عربی هم توانایی اون ندارن که حمله کنن به ایران، بخوان مثلا برای ایران یک صدام دیگه درست کنن. قدرت آتش ایران هم همشون دیدن شخ میزنه. وقتی اسرائیل اینجوری شخ زد مثلا به عربستان و امارات، اینا که 4 تا شهر بیشتر نداره رحم میکنه، 6 تا موشک چلیک شد به سمت قطر، مردمش تو راه رفتن دستباشون شکست، از وسطشون فرار میکردن. خب با اینکه بهشون گفته شده بود آژیر، حالا هر چیزای قبلیش مهم نیست، ولی میخوام بهتون بگم جنگ مثل اون قدیم نیست که مثلا بیان یک خط مقدمی باشه، اینا این ور باشن اون اون ور باشن، بار پیچی هم دیگه رو بزنن. نه، الان تو این چون دشمن شما دشمن سرزمینی نیست، خب سرزمینی نداره که بخواد بیاد یه چند تا پایگاه که دیدیم با یک ناو هواپیما بریاره، اینها زده میشه. پس نوع جنگ تغییر میکنه. اگر فکر میکنی آتش بس تکرار میشه یا میشکنه، اینها همینه، یعنی با این درگیری ادامه میکنه. اینا نیاز دارن چیکار کنن؟ نیاز دارن یک دشمن سرزمینی برای شما بسازن.
از تو عراق و سوریه و اینا، حالا سوریه به دلیلی که با ما مرز مشترک نداره، عراق شیعه بینشه، به دردشون نخوره، تلاشش هم کردن و به این نتیجه هم رسیدن که آقا تو عراق هر کاری کنن الان تو این شرایط نمیتونن، چون فرصتشون کمه، یک دشمنی بیارن روی کار که اینها مثل سوریه و اسرائیل اینا خط مستقیم به ایران داشته باشه. تنها جایی که میتونن این کار کنن تو منطقه قفقاز، باکوه، چون اسرائیل سالها اونجا بوده، اینها نفوذ داشتن. این هم خدمتتون بگم، این میگن لابی باکو نمیذاشته کسی ایران بهش بپردازه، این خبرها نیست، این فقط لابی باکو نبوده، تمام این کشورهای اروپایی و اینها و غرب کلا برای نفوذ توی منطقه سازمانهای اطلاعاتیشون ورود کرده بوده و از لابی همه اینها تو ایران استفاده میشده که ایران اصلا به سمت درگیر شدن با باکو نره، که اون الیوف ترسو و حرفای اینها گوش کنه. الان باکو اصلا الیوف که بذارید کنار، این یه مترسا که هیچی نیست، بذاریدش کنار، یک سرزمین بی صاحبه و اردوغان اینو مال خودش مالک اینجا میتونه. تو سوریه هم نتونسته به چاهای نفت برسه، درگیری هایی که داخل سوریه هست. الان ببینید اسرائیل جولانی داره میره به اسرائیل میگه من بلندی های جولان میخوام به تو بدم، تو دیگه منو مثلا به رسمیت بشناس از این حرفا. خب یعنی ترکیه کاملا داره میره سرش بی کلاه مونده. مردم اهل سنت هم جهان اسلام اینجوری بگم بهتر دارن میبینن که اینها اصلا اهل مبارزه و اینها نیستن و اگر این روند ادامه پیدا کنه بین درگیری بین ایران و غرب، همه اینها میان سمت ایران. همون حدیثی بود که حالا پیش بینی بود که مردم به سمت حاکم ایران میره. خب اینها این حرکت همین الانش هم همینجوریه. ببینید تمام منطقه دارن فیلم میسازن، کلیپ میسازن به نفع ایران. مثلا تو 4 تا سیدی زدی به اسرائیل، اصلا کاری به میگم برد و باخت این وسط الان اصلا موضوعیت نداره. اینا ترسیدن، همین حکام منطقه. تنها چاره‌ای که واسه مونده، هر کدوم چیزی که میتونن میخوان یک موضوع ملی مذهبی بیارن بالا. اردن که ارزه هیچ کار نداره، اون نوچه اسرائیل و لال بشه، میمونه ترکیه و عربستان. عربستان زیر گوشش هم آمریکا هست از اون سمت، هم اینور ایران و محور مقاومت هست، اونم بیکاره، یعنی کاری نمیتونه انجام بده، کار خاصی انجام بده، میمونه فقط ترکیه. و تو تحلیل قبلی عرض کردم، گفتم اسرائیل مجبوره بره صحرای سینا رو بگیره، تو به سمت مصر حمله کنه، مجبور این کار انجام بده. ببینید دوستان، اینها محدودیت دارن، میدونن اگر مثلا ایران یه دفعه جنگ شدید بشه، بمباران شدید بشه، اون ساختار حاکمیتی دچار مشکل بشه، تمام این سلاح‌هایی هم که وارد شده به هیچ شهرشون نمیخوره، یعنی اون انسجام اون چیزش از بین میره. نیاز دارن که اینها یک کمی چیز سرزمینی پیدا کنن برای خودشون، یک به قول معروف سرعتگیر بسازن، ضربه‌گیر بسازن که بتونن در داخل هر کاری میخوان خودشون رو جمع جور کنن. حالا به هر دلیلی که ممکنه اینا بذارید کنار، چون میخوام خیلی سریع بگم، این تحلیلشو فردا میگم، میذارم اونجا کامل گوش کنید. اینها میخوان بیان در باکو یک چیز به ارمنستان، ترکیه حمله خواهد کرد و بعد از اونجا به سمت باکو خواهد رفت. حالا اون وسط میگم باکو یه چیز 20 صحابی از این ور بیاد جلوی مهم نیست. ببینید یک کریدوری بود به اسم کریدور زنگزور، یه زمانی سالها قبل در مورد صحبت کردیم. این دیگه بعد از اون اتفاقاتی که افتاد، اون چینش ژئوپلیتیکی که انجام شد، دیگه اصلا از موضوع خارج شد، فقط اسمش مونده. یعنی همین الان هم اگه ترکیه بیاد به عنوان مثال از ارمنستان بره به باکو هم برسه، اتفاق خاصی نمیفته. اون برای آسیا دیگه اون کریدوری که اینها دنبالش بودن، ترکستان بزرگ، شکل بگیره، از این خبرا نیست. اتفاقات خیلی زیادی افتاده. اما برای خود داخل ترکیه خوراک رسانه‌ای و خوراک به قول خبری و اصلا چیز داره، برای اینکه مردمشو ساکت کنه به درد میخوره. ضمن این که شما ببینید الان خود باکو، یعنی اون ارمنستان و قفقاز جنوبی، اینجوری بگیم بهتره دیگه. خب قفقاز جنوبی شما 3 رأس قدرت اصلی داری میبینی. یک رأسش قدرت شیعه ایران هست، ژئوپلیتیکی ایران هست که اونجا وجود داره، یه سمتش ارتدوکس روسی هست که این داره با غرب میجنگه. خب یعنی اون آمریکا و غرب میدونه که اگر بخواد دشمن نیابتی درست کنه، باید جای درست کنه که هم روسیه رو درگیر کنه، هم ایران رو درگیر کنه. اینا به این نتیجه رسیده بودن که ما اگه تک تک بخوایم به سراغ اینا، اون یکی از این حمایت میکنه و
این حمایت ممکنه نذاریم ما به نقشمون نتیجه نهاییمون بهتر برسیم. چه چیزی بهتر از اینه که اول ارتباط این دوتا رو قطع کنیم، یک. دو، این دوتا رو درگیر یک جنگ مشترک کنیم با ناتو. ببینید یک جنگ مشترک، اینها دیگه قرار ورود مستقیم داشته باشن دیگه. دوره جنگ نیابتی اون مثل قبل تموم شد. تو تحلیل قبلی عرض کردم دیگه، بعد از این حمله‌ای که به ایران داشتن و نتیجه نگرفتن، اینها زمان این ندارن که بیان یه دشمن نیابتی بسازن یا صدام بسازن، اینو تجهیزش کنن. بارها این کار سعی کردن انجام بدن، معلوم نیست موفق بشه یا نشه. از اون ور زمان براشون خیلی مهمه. و این اتفاقاتی که افتاده، شبکه یهودی که تو ایران ساخته، این جاسوسایی که گرفتن، الان صبح تا شب دارن درخواست میدن آقا عفو عمومی صادر کنه. آقایون تو قم نشسته بودن اون زمان صداشون در نمیومد، الان صداشون در اومده که عفو عمومی صادر کنه. اون موقعی که میگفتن آقا به رهبر فلان میکنیم تهدید میکردن، اینا صداشون در نمیومد. حالا که دونه دونه جاسوس‌ها دارن میگیرن میگن آقا عفو عمومی اعلام کنید، کار نداریم. اینها سوختن. خب اون روش حمله‌ای که ببینید دوستان، غرب هم به روسیه این حمله رو انجام داد، هم به ایران، به روش پهپادی از داخل. این نشون میده که اینها از بیرون اون ضربه که بخوان بزنن رو نمیتونن بزنن، نیاز دارن کشور از داخل دچار مشکل بحران کنن. خب اول ارتباطشون قطع، جبهه مشترک ایجاد کنن، بعد باعث بشن که اون جنگی که الان بین ایران و اسرائیل داره شکل میگیره به عنوان یک نماد، یعنی نماد ایران از مظلوم داره دفاع میکنه تو دنیا، اونور اسرائیلی هست که نماینده غرب، همه غرب هم پشت سرشن، حکامش، و ظالمه. این نماد رو باید هر جوری میتونن بشکنن. چه چیزی بهتر از اینه که بیان اینو بچسبوننش به جنگ اوکراین. اون برنامه‌ریزیایی که کردن اوکراین، روسیه به عنوان یک تجاوزگر معرفی شده، حالا تو یک جنگی مشترک اسرائیل هم وارد شده باشه، یعنی تو یکی از سنگرهاش اسرائیل باشه، ایران هم باشه، و اینها تو اون گوشه این اتفاقات بیفته. خب حالا این اتفاقات اگه بخواد در ارمنستان بیفته، خب ایران بارها گفته که من نمیذارم مرز منو قطع کنید دیگه. چی باید رخ بده که این فاصله، این فضا ایجاد بشه که اینها فرصت کنن، یعنی به خودشون اجازه بدن حمله کنن، ترکیه بیاد ارمنستان رو بگیره؟ چه چیزی باعث شده تا حالا حمله نکنن؟ الان که قدرت آتش ایران هم دیدن. خب باید یه اتفاق خاصی این وسط بیفته که حالا استاد میرباقری گفتن کشته شدن یکی از رهبران یا افراد مهمه یا چیزی مثل این، که اینا فکر کنن میتونن این فرصت استفاده کنن و بیان اون مرز رو بگیرن، ارمنستان رو بگیرن، وارد باکو بشن. وقتی اونجا وارد شن، غربی ها به منابع نفتی دست پیدا میکنن، دریای مازندران دست پیدا میشه، از اونجا یک مثلث در نظر بگیرید تا مرز روسیه به سمت اون شمال، به سمت زاویه دار. حالا نقشه‌اشو باید بذارم. این منطقه بوده که قبلا خزری ها میگفتن اونجا هستن. خب اینها میخوان دوباره چنین منطقه اینجا احیا کنن. ببینید این چیزی که دارم خدمتتون عرض میکنم، کشور نمیخواد بشه که مثلا علیه ما بشه. یک منطقه بحرانی 20 ساحلی میخوان ایجاد کنن. یه طرف شیعه ها هستن، شیعه های باکویی هستن، شیعه ایرانی هستن، یه طرفش روس ها هستن، روس ها بیان بکشن، این ور میگن آقا شیعه رو کشتن، شما بری حمله کنید، میگه ای بابا بازار شیعه میکشه. از اون ور تروریست هایی که تو سوریه اینها سالها آموزش دارن، دیدن الان قوز بالا قوز شده واسهشون، نمیتونن جمعشون کنن، حمله میکنن به پایگاه‌های جولانی و اسرائیل. ببینید الان تمام این انبار هایی که تو سوریه هست، سلاح هست، اینها مال جولانیه، مال دولت جولانیه. اینها یک تیر علیه اسرائیل شلیک نمیکنه. پس چرا اسرائیل داره میره اینا رو بمباران میکنه؟ خصوصا جدیدن شدید شده، چون کودتاهایی داره علیه جولانی انجام میشه. نه اینکه حالا حتما بخوام با اسرائیل بجنگن، خیر، این یارو تکفیری بوده، تا حالا یه چیز دیگه تو ذهنش گفتن، الان یه دفعه به این نتیجه رسیده که ایداد بیداد ما شدیم تو سریخور یهود. خب معلومه تکون میخوره و حالا مردم منطقه هستن، اتفاقات میفته، سرعت اتفاقات خیلی زیاده. حالا چون فرصت کردم من نتونستم این جزئیات رو پشت سرم بهتون میگم، می‌نویسم، این تحلیل آماده هم میکنم براتون میذارم. این فقط یه نکته کوچیک رو در نظر بگیرید، یعنی اولین جایی که باید منطقه ما به هم بریزه اینه که یه اتفاقی بیفته، مثلا میگم ترامپ یا آمریکا یک چیزی تو غرب، اتفاق خاصی تو غرب بیفته، ضعیف بشه، چیزی بشه که کشورهای منطقه احساس کنن، رهبران مثل ترکیه یا کشوری مثل، حالا هم ترکیه بگیم بهتر، الان فرصت اینه هست که از این موقعیت استفاده کنه
بیاد باکو رو بگیره. وقتی باکو رو گرفت یعنی ارمنستان وارد شده، جنگ شده، میاد تا نزدیک باکو خزر ما دریای مازندران. این یکی وقتی وارد شد میگه حالا اونور سوریه و عراق هم بی‌صابه، من اونورم باید ورود کنم و بیام امپراتوری خودم تشکیل بدم. اینو حالا پشت سرش چه جریانی است؟ همون ناتوی هست که اینها قبلا پشتش برنامه ریختن، یک جبهه مشترکی به اسم ترکستان بزرگ و زنگزور در ظاهر دارن باز میکنن. خوب گوش کنید، قبلا چیکار کردن؟ مردم اوکراین رو با رسانه خر کردن، گفتن آقا روسیه فلان بهمان شما دشمن خونی هم هستید و فلان، باید برید بجنگید. مردم اوکراین میلیون ها نفر رفتن تو جبهه جنگیدن. الان نیاز دارن یک جبهه زمینی اینجا باز کنن. فعلا مستقیم علیه ایران که نمیتونن این کار انجام بدن. وضعیت ترکیه هم خیلی خرابه، حالا اون بحث جداست. باید یک جبهه باز کنن به اسم اون مثلا ترکستان بزرگ. فعلا تنها کشوری که میگن ظرفیتشو داره ترکیه است که بتونه این عملیات انجام بده و این کارم اگه تا زمانی که نتونه به منابع نفتی دریای مازندران برسه یا اون باکو رو بگیره، خط اتصال بگیره، دسترسی ناتو به ایران و روسیه هنوز مشکل داره قطعه و اینها به اون طرحشون نمیتونن برن. این سلاحایی میبینی که الان دارن به صورت خیلی سریع تو اسرائیل خالی میکنن، این برای حمله به ایران نیست، این برای اینه که یک جنگ منطقه‌ای راه بندازن. شما اون تحلیل قبلی ببین، اون خطوط مقدم رو در نظر بگیر. جنگ منطقه یعنی ایران درگیر هست، پاکستان درگیر هست، افغانستان جاهایش درگیر، شمال آسیای میانه درگیر خواهد شد جاهایش، ولی نقطه عطفش اول قفقاز جنوبیه و بعد از اون سوریه و عراق خواهد بود، بخشی از عراق و سوریه. اینها باید این کار انجام بدن، راهی هم جز این ندارن الان. ببینید حالا هر جوری ما بگیم چون تا زمان نگذره دوستان شاید باور نکنه، این بحث رسانه است دیگه. شما 10-5 سال دیگه فکر میکنید اسرائیل کجای کاره؟ یا بعضی پیامی فرستادن، من بهشون گفتم آقا زمانی که ما وارد کانال مثلا اینستاگرام جای دیگه بودیم سال 98 بود، 1398 آقای روحانی بود اون مردک. بعد اون زمانهایی بود که جبهه مقاومت خب با داعش قبلش داشت می‌جنگید، بعدش درگیری های مزخرف نمیدونم چیز بود، داخلی ها بود، اینها میخواستن سپاه را منحل کنن، صحبتش بود، شهید سلیمانی شهید شد. خیلی ما وضعیتون چیزی بحرانی شده بود، خب که اصلا بحث کودتای داخلی مطرح بود دیگه. و یه دفعه دیدیم که نه، برگشت و خیلی هم با قدرت بیشتر، یعنی اون رشد قدرت ایران داره میره بالا، همینجور ادامه پیدا کرد. الان هم همینه، این ضربات انجام میشه، مطمئن باشین حملاتشون رو با توجه به این پالس های ضعفی که این آقایون دارن تو دولت میفرستن بیشتر میشن. اینا احمقن، نمیفهمن، فکر میکنن مثلا به اینا رحم میکنن، در صورتی که اسرائیل اگر نتونه این بار دوباره سراغ فرمانده ها بره و اون حلقه سوخته باشه، همین دولتی ها رو میزنه. اینا بیشورن، نمیفهمن، فکر میکنن مثلا اسرائیل به این رحم میکنه، این بره سرشو بندازه پایین. اون سخنگوی دولت شما ببینید مظهر چیزه، کفت و لا اله الا الله. بقیه‌شون هم همینه. الان معاون شماره گفته آقا هر اتفاقی بیفته ما مذاکره میکنیم. بابا طرف تهران میگه آقا من زدم نابود کردم تأسیسات هسته ایرانو. حالا یا بلوف میزنه یا راست میگه. هر کاری کرده بالاخره تو جامعهش میگه تو به سر چی میخوای بری مذاکره کنیم؟ ببینید فقط میخواد اون پالس باز باشه که اینها برن جلوی اونها بشینن، مثلا میگن ما هیچ چیزی ندارن، گفتمانی نداره دیگه. این طایفه غربگرا نه گفتمان مقاومت داره، نه گفتمان دفاع از ایران داره، نه گفتمان جنگ داره، هیچی نداره. فقط ای کاش دنیای بدون تفنگ باشه، ای کاش همه موسیقی میذارن، ای کاش همه تو سر خودشون میذارن. این احمقا اینجوریه. خب اینها معمولا در زمانهایی که ما به سمت جنگ‌های جهانی میریم، اینها میان بالا، مثل کف روی آب هستن. تو همه کشورها، تو فرانسه هم بودن قبل از که فرانسه اشغال بشه، چنین گفتمان احمقانه بود. اینها میگفتن ما جلوی آلمانیا نمیتونیم بیستیم و اینها فرانسه تسلیم کردن، بعدم پدر همشون در اومد. تو جاهای دیگه دنیا هم هستن، مثل کف روی آب میمونه. اینها اولیگارشیا هستن که حالا ثروت دارن، پول دارن فلان، نگران اون پول و ثروتشه، جایگاه قدرتشه دیگه، هر جوری میخواد حفظش کنه، تصمیم نمیتونه منطقی بگیره. خب چون تقابل با دشمن مساوی با این میدونه که اون قدرت یا ثروتش ممکنه به خطر بیفته، فقط میره برای تسلیم شدن. اینا مثل یک کف میمونن. تو دوران‌هایی که الان مثل الانی که تو 60 دوران‌های جنگ‌های جهانی و جنگ‌های منطقه‌ای حساس،
معمولا تو هر کشور یه نمود پیدا میکنه میاد بالا، یا حالا اون مردم خودشون اینها رو پس میزنن گندشون رو پاک میکنن، یا نه دشمن از طریق اینها نفوذ میکنه کلک اینها رو میکنه و اون رو اون جامعه مسلط میشه. اینو گفتم که بدونید اینهایی که این حرفا رو میزنن فردا اگر اسمشون هم به اسم شهید دارن هم شک نکنه، یعنی اون اسرائیلی یا آمریکایی اگر بخواد حمله کنه دستش نرسه بهانه بخواد برای اینکه خوراک رسانه‌ای پیدا کنه همینها رو میزنه. اون احمق فکر میکنه مثلا این حرفای قشنگو بزنه کاری بهش نداره. نه، مرحله عوض شده، دنیا عوض شده. یه دوره اون دوره گذشته نیست که بیاد فرمانده ها اونو معرفی کنن عوضی ها و بگن آقا مثلا فلان سردار سلیمانی مخالف مذاکره است، یه راه بدن که ایشونو مثلا شهید کنن. حالا بحث اسرائیل میخواستم گسترشش تو منطقه خزر رو بگم، چیزای دیگه بگم طولانی میشه بحث. فقط بدونید اینها به احتمال زیاد باید اول ترکیه حمله کنه به ارمنستان. این اتفاق که بیفته یعنی شمال ایران با روسیه ارتباطش اینور از ارمنستان قطع میشه، یا ایران درگیر میشه یا نمیشه. حالا این بستگی به اون شرایط داره دیگه. اینجاست که اسرائیل فرصت میکنه این زمان وارد مصر بشه، یعنی اون صحرای سینا بشه، فرصت میکنه خود آمریکا فرصت کنه تغییراتی که میخوان تو اون منطقه ایجاد کنن. غیر از اون یونان به شدت داره تجهیز میشه علیه ترکیه، یعنی اینها برنامه‌شون اینه. برخی از دوستان میگن آقا ترکیه عضو ناتو، آمریکا هرگز بهش خیانت نمیکنه. از این حرفا نیست، بذارید کنار، تموم شد. چند سال دارم بهتون میگم نظم قبلی دنیا تموم شد. اصلا اینها ترکیه معذرت میخوام به کتفشون هم نیست، براشون اهمیتی نداره. مگه داشت قبلا که الان داشت؟ مردم خودشون براشون مهم نیستن. به احتمال بسیار زیاد این ترکیه رو درگیر میکنن. حتی اگر اینها دیدن ترکیه با روسیه و ایران درگیر شد، اون البته به اسم ترکیه نیست، به اسم یک اتحادی هست که حالا اسمش رو اینها هر چی بخوام بذارن، یعنی فقط خود ترکیه نیست، یعنی ناتو میاد پشت دست. همین الان اوکراینی ها دارن در مثلا تو سوریه و جاهای دیگه میجنگن، حتی تو کشورهای مختلف آسیای میانه علیه روسیه هستن. خب اینها الان اوکراین تجزیه کرده، انگار نیروش برداشته، آمریکا در کل اون جبهه‌ای که نیاز داره استفاده میکنه. بخشی از این پهپادهایی که از باکو وارد ایران شدن و این چیزها، اینها توسط اپراتورهای اوکراینی کار شدن، حتی تو کردستان عراق. یعنی اوکراینی‌ها اونجا حضور داشتن. هندی‌ها بخش زیادی از جاسوس‌هایی که گرفته میشه، من تو کانال گذاشتم، هندیه. تو این فضای مجازی ما فقط اسم افغانستانه. چرا؟ چون هر جوری شده باید یک بحرانی بین این دو تا راه بندازن. من نمیگم اینها نبوده، کاری نداریم. بحث اینه که چرا بقیه‌شو نمیگی، چرا اون عربای خلیج فارس رو نمیگی، یا حالا اون بحث همین اوکراینی هندی. اکثر ابرجاسوس‌ها یعنی اون شبکه‌هایی که خارجی بودن هندی بودن، به اسم تجارت اومده بودن و یا بحثشون از این عربای خلیج فارس بودن. خب اینها الان شما میبینید این اوکراینی‌ها تو همین باکو هم اومدن، تو شمال کردستان اومدن، تو کردستان سوریه دارن آموزش میدن. الان میخوان از ظرفیت ارتش ترکیه هم تو همین جاها استفاده کنن، پخشش کنن با یک جنگی تو نقاط مختلف، اینها بشن نیروی زمینی آمریکا. این کارها رو انجام. هدف اصلی همون ارمنستان. الان شرایط داره نشون میده، شما میبینید که هسته‌هایی در باکو داره درگیر میشن، تو خود روسیه، باکو و حالا اون این منطقه قفقاز، اینجوری بگم بهتره. اینها اوکراینی هستن، مال سازمان جاسوسی انگلیس هستن، از آفریقا مزدور را بردن و علیه روسیه دارن فعالیت میکنن. خب علیه جرئت نداشت هیچ وقت علیه روسیه فعالیت کنه. ببینید چون الان یه اختیاری دستش است، نهایتا خودش خانواده سوار هواپیما میشه میره لندن، اونجا رو میره دست بقیه. تروریست هایی که تو سوریه هستن باید بیارن اینور، علیهشون تو جبهه استفاده کنن، هم جبهه روسیه، هم اگر لازم شد علیه ایران. چون مستقیم فعلا علیه ایران نمیتونن استفاده کنن، چون ایران الان جنگش با اسرائیل هست، حمله بخواد به ایران انجام بشه، خب از سمت اینها باشه، ایران کجا رو میزنه؟ تل آویو رو میزنه. اون پای چیز کلیک هایی که داشتیم الان اینجا خب بازدارندگی خودش رو نشون میده تا حد دیگه. خصوصا اگر ایران هسته‌ای بشه که اصلا دیگه مینام بعد بیان یه فکر اساسی کنن، یعنی یه جبهه ثانویه راه بندازن. حالا بحث طولانی میشه، اما در کل وقتی این ارمنستان که اینها شروع کنن با هر دلیلی، حالا پادشاه عربستان بمیره،
ترکیه احساس کنه اردوغان که فرصت اینو داره به عنوان رهبر جهان اسلام معرفی شه، یا نه خود اردوغان سقط بشه یکی دیگه بخوان بیارن که این بخواد خودشو نشون بده و بخواد قدرت دست بگیره این کارها رو انجام بده. و حتی برعکس ممکنه تا آمریکا، اسرائیل، مخصوصا اسرائیل نتانیاهو سقط بشه، یه چیزی توی مایا رخ بده، اینها برای اینکه اون چیز اسرائیل رو بپوشونن دست به این کارها بزنن. و اون روایتی که عرض کردم اولین جایی که یعنی استاد عزیزم عرض کرد فرمودن ارمنستان تخریب میشه بابت اینه، با ورود ارمنستان به جنگ و اون موجی از پناهندگانی که راه میفته وارد شمال عراق و جاهای دیگه، الان اینو گسترده است و تو نقشه نشونتون بدم، میشه یک بحران غذایی و اینا هم تو منطقه راه میفته. اینا فکر همه اینجا رو کردن. شما تو اوکراین اینو آزمایش کردن، دیدن ظرف یک هفته چند میلیون اوکراینی فرار کردن. خب حالا همین رو تو ارمنستان میخوان داشته باشن. خصوصا الان پاشینیان داریم میبینیم که صحبت‌هایی میکنه خیلی عجیب و غریب. یعنی اگر این آدم معاون علیوف بود من تعجب میکردم چرا این حرفا رو داره اینقدر واضح میزنه. صحبت‌هایی میکنه از اینکه کشورش اصلا وارد یک جنگی علیه ترکیه کنه ول کنه بره. خب اینها رو حالا احتمال داره تو این چند وقت رخ بده. به چی بستگی داره؟ به یک جرقه‌ای بستگی داره. این جرقه رو برای یک جایی بزنه، چون نظمی که الان شکل گرفته، این آتش بسی که الان به نظرتون میاد رخ داده، برآیند یک زده خورد بین ایران و هژمون غرب بوده دیگه. یعنی ایران اسرائیل همدیگه رو زدن، آمریکا هم ورود کرده، ایران هم اون یک دو تا موشک سمت اون زده. یک اونها آتش بس رو پذیرفت، گفتم بیا آتش بس کن. چرا؟ چون اگر میتونستن ادامه میدادن، یعنی به نفعشون بود، اون هزینه‌شون میتونستن توجیه کنن. نتونستن. حالا یک به قولن تساوی ایجاد شده این وسط. این برای این هست، برای اینکه باید با یک چیزی به هم بخوره که جبهه جدیدی ایجاد بشه، باز بشه. و اینم در نظر بگیرید اون نزدیک شدن چین به ایران تو این اتفاقات اخیری که افتاد، خب تسلیحات چینی داره وارد میشه، روسیه خودش یک چیزهایی داره، تغییراتی تو سیستم جنگیش انجام میده. پوتین اعلام کرده اخیراً که میگن زمستون دوره اما نه نزدیکه و ممکنه خیلی زودتر از اون چیزی که فکر کنه اتفاق بیفته. برخی گفتن این منظورش به اون زمستان‌های هسته‌ای هست که این حالا هشدار داره. حالا هر کسی یه چیزی میگه، اما در کل اینو بگم، این دنیا که الان توش هستیم، این جهانی که توش هستیم، مثل یک لحظه یک جرقه کافی همش به آتش کشیده بشه. تو بحث ژئوپلیتیک زمان مثلا 1 سال و 2 سال اینا اصلا به چشم نمیاد در این بحث‌های تمدنی، لحظه حساب میشه. حالا شما حساب کنید تو 6 ماه 1 سال آینده این اتفاقات بیفته که به نظر میاد حمله به ارمنستان با توجه به این اخباری که الان داره منتشر میشه و دستگیری‌هایی که داره رخ میده و اینها میان روس‌ها رو گرفتن، یعنی باکو رفته چندین تا شهروند روسی رو گرفته، اینها رو زده. مثل هم کاری که ترکیه معمولا سازمان اطلاعاتش انجام میده، کسایی که دستگیر میکنه میزنه لب و لورده میکنه میاره جلوی دوربین، اصلا این امضاشونه، افتخار میکنن باش. اینها این کارو کردن، نشون دادن همون جوری که اوکراین روس‌ها رو، روس تبارها رو تحقیر میکرد، اینها هم دارن انجام میدن. خب حتی ممکنه پوتین هم تا یک جایی بتونه اینو تحمل کنه، ولی بعد از یک جایی ورود پیدا میکنه. خب این اینجوری نیست که بتونه تا همیشه اینجوری تحمل کنه، چون از داخل خود روسیه تقاضا میشه که بهش رسیدگی شه. حالا کلیت ماجرا رو گفتم، میگم وقتی اینم به هم ریخته، حقیقت بس پیش صدای اساتید تو اینها طولانی شد. ان شاءالله اگر فرصت بشه تو جلساتی بعدی اینها رو با جزئیات خدمت دوستان تقدیم میکنم. اما در نظر داشته باشید ارمنستان به احتمال زیاد صحنه جنگ میشه، بعدش حالا شما رو مصر حواستون جمع باشه و اصلا به جای مصر بگیم شمال آفریقا، چون لشکرهایی که اونجا داره شکل میگیره، ساختارهای تروریستی که داره بسته میشه، سودان، تغییراتی که در مرز با لیبی داره انجام میشه، مراکش ورود کرده. حالا اون بحثاش طولانی، نشون میده که تو شمال آفریقا اینها دارن برای یک کار بزرگ آماده میشن، یک به قول معروف سنگر مرزبندی بزرگ آماده میشن. شما اگر این تاریخ جنگ‌های جهانی هم نگاه کنید میبینید که قبل از که اون جنگ شروع بشه این مرزبندی ها بین خود مقامات یا از قبل آمادهش میکنن یا اون موقع قرارداد میبستن که مطمئن شن مثلا جبهه اول فلان جاست، مثلا اون لهستان
قفقاز فلان، جبهه اول درگیری، جبهه دوم اروپای شرقی مثلا اینجا هست، بعدش اروپای مرکزی و بعدش هم به سمت مثلا غرب. اینها رو میان میچینن. سلاحایی که میاد تو الان تو اسرائیل هم تو همین قضیه ببینید صرفا جنگ با ایران نیست، فکر نکنید برای حمله با ایرانه، نه، اون میدونه بزنه میخوره و نیاز داره که از داخل ایران اتفاق بیفته. اگه نیفته خب این تسلیحات از اسرائیل وارد جاهای دیگه میشه، یعنی مثل ارمنستان، مثل باکو، مثل جاهای دیگه. چرا به خود ترکیه ندادن تسلیحات؟ برای که هیچ اعتمادی به اردوغان ندارن. اینو میخوان مرحله به مرحله وارد درگیری کنن. قراردادهای نظامی که باش می‌بندن از سر همینه. بهش میگن آقا فلان چیزو بعداً بهت میدیم، الان اینو داشته باش. اینو به درد چی میخوره؟ به درد حمله میخوره مثلا تو شمال سوریه. این به درد کجا میخوره؟ حمله میخوره به ارمنستان. همه تسلیحات یه جا بهش نمیدن، برخلاف یونان که آماده داره میشه اصلا بیاد بخشی از ترکیه، حتی در صورتی که ترکیه نتونه نقشه رو اجرا کنه تصرف کنه. اینها همه به چشمتون انشالله میبینید خودتون که این درگیریات چطور پیش میاد. و کلیت ماجرا اینم یه صحبت کوچیکم داشته باشم. دوستانی که حالا چند تا پیام دارن که استاد حسین صحبتایی کرده و اساسا امام زمان نیاد بهتر. ببین دوستان، اینجوری نیست که چون امام زمان میخواد بیاد این اتفاقا مثلا میفته. خیر، جهان بابت اون وضعیت خرابی که پیدا میکنه، قدرت ها، حالا درگیری ها، طمع ها، همه چی به این سمت حرکت میکنه، به این سمت حرکت میکنه که دیگه بعدش این پالایش ها که انجام میشه بابت این نیست که خدا بخواد از قاتل سریالی که نیست که، یعنی میگن به جایی میرسه که مردم استغاثه میکنن که آقا تو هر جوری شده امام زمان ظهور کن، از بحث اون فشارهایی که بابت اون درگیری های بین المللی و اتفاقاتی میفته. و یه نکته کوچیک دیگه هم عرض کنم، این نظر خودمه، من به نظرم بیشتر اون حوادثی که مربوط میشه به این چیزا داخل ایران یا حالا مناطق شیعه نشین یا حالا منطقه جغرافی خودمون به نظر نمیاد باشه، چون احادیث بعدی که در مورد جنگ‌های بین سفیانی و حالا ایران، سپاه پرچم‌های سیاه، چیزای دیگه هست، نشون میده که یک ساختار مدنیتی سر کار هست. اینجوری نیست که مثلا همه چیز خراب شده باشه و فلان و بهمان که نیروها سریع جابجا میشن. حالا من در خدمتتون هستم جناب آقای ظالی، من دیگه بیشتر از این امکان صحبت ندارم، همینم زیاد یک کمی فشار اومده. عرض کردم اینها رو نوشتم، آماده میکنم، تحلیلش رو فردا میذارم، ولی تو این هفته چند تا تحلیل داریم، اینها همه به هم مربوطه، هم ارمنستان و هم عربستان که عرض کردم و مصر و اردن. اینا رو چند تاشو میگم، وقتی بذاریم کنار هم پازل ها رو خواهید دید که اینها دنبال احیای یک منطقه‌ای هستن اطراف دریای مازندران. به قول خودشون میگن ما خزری ها رو باید برگردانیم، کیبوتس خزری های اسرائیلی بزنیم. حالا اینها رو دارن بیان میکنن تو رسانه های خودشون، چنین چیزی بیان میشه. حالا این که حالا چقدر موفق باشه یا نباشه اینا دیگه بستگی به این داره. ضمنه که بازم عرض میکنم ممکنه خدای نکره ظهور 70 سال 100 سال 2000 سال دیگه باشه، ما نمیدونیم. صرفا میگیم این درگیری ها ممکنه به اون احادیثی که الان استاد حسین فرمودن نزدیک بشه. یعنی ارمنستان گرفته شد، اگر دیدید بعدش فلان سرزمین گرفته شد، طبق این احادیث یه کره دیگه داره میبینید، اول این بعد اون بعد این درگیری میشه فلان میشه. خب شما دیگه بعد اون شاخکی به جنبه که آماده بشی برای مراحل بعدی، و مراحل بعدیش هم همون مراحل ماورایی هست که خیلی خیلی مهمتر از این درگیری ها و قحطی ها و گرسنگی ها هست. یعنی من متاسفانه صحبت در موردش نمیشه، یعنی باید اون موقع صحبت کنیم. اتفاقات ماورایی که اون موقع میفته خیلی تاثیرات خطرناکتری داره نسبت به این چیزهایی که الان هست. و ضمن اینکه اینم خدمتتون عرض کنم که سعی کنین اینها رو به صورت ناامیدی به خودتون تطبیق ندید. یعنی طرف برنده این وسط ما هستیم، کیه هست؟ اون دولت کریمه تشکیل میشه. ببخشید عذرخواهی میکنم زیاد صحبت کردم. در خدمتتون هستم جناب آقای ظالی. شب دوستانم بخیر. از اساتید عزیزم خداحافظی میکنم. یا علی خداحافظ.